شب بود و کارلا داشت به دستور یه مردی که کنارش بود رانندگی میکرد به سمت یه جاده خلوت. بعد از چند دقیقه مرد بهش میگه بزن کنار و پیاده میشه. کارلا توی ماشین نشسته بود و از آینه ماشین یه صحنه وحشتناکی رو میبینه. مردی که تا چند دقیقه پیش کارلا فکر میکرد ناجی زندگیشه، با بیرحمی تمام داره یه دختر جوانی رو از ماشین میکشه بیرون، کتکش میزنه و توی اون جاده خلوت و تاریکی شب رهاش میکنه. کارلا نمیدونه اون دختر زنده میمونه یا نه، اما یه چیزی رو خوب میدونه، به زودی نوبت خودش هم میرسه. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستانهای هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید میتونید از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم روشن کنید که وقتی ویدیوی جدید آپلود میشه داغ داغ مطلع شید. بریم سراغ داستان امروز که توی آمریکا اتفاق میفته و با شخصیت اصلیمون آشنا شیم. خانومی به اسم کارلا سالمون. کارلا توی کالیفرنیا به دنیا اومد، اما زندگی خیلی زود بهش فهموند که خبری از آرامش نیست. وقتی که فقط 2 سالش بود مامانش به تگزاس نقل مکان میکنه، نمیتونه ازش مراقبت کنه و کارلا رو پیش پدر بزرگ مادر بزرگش، یعنی پیش پدر مادر خودش میذاره. اما حتی اونجا هم کارلا زیاد دووم نیاورد. مجبور میشن که حضانتش رو بدن به یکی از خاله‌هاش. خالش به صورت قانونی سرپرستی کارلا رو میگیره و اینطوری بود که دوران کودکی کارلا توی تگزاس شکل گرفت. از 4 سالگی تا 11 سالگی کارلا با خالش زندگی میکرد و وقتی از بیرون زندگیش رو نگاه میکردید همه چیز به نظر مرتب میومد. خونه‌ای با نظم و قانون، وضع مالی حالا نمیتونم بگم خیلی عالی، ولی وضع مالی مناسبی که از پس مخارج اولیه یک کودک، یک بچه خالش برمی اومد. وعده غذایی های مرتب، لباس تر و تمیز. اما یه چیزی که بچه همیشه بهش نیاز داره فارغ از این نیازهای اولیه، کارلا اون رو نداشت. کارلا هیچ محبت و عشقی دریافت نمی کرد. همیشه این حس رو از خالش می گرفت که یک بار اضافیه، انگار حضورش همیشه زحمت بود تو زندگی خالش. خالش باهاش اینجوری رفتار می کرد و خب وقتی که همچین حسی روی کارلا داره هیچ وقت بهش محبت نمی کرد، بغلش نمی کرد، بوسش نمی کرد و واقعا کارلا کمبود محبت رو توی همون دوران کودکی احساس می کرد توی زندگیش. حتی خالش بارها و بارها وقتایی که از دست کارلا خسته می شد یا فشار زندگی روش زیاد بود به کارلا یادآور می کرد که ببین تو خیلی خرج داری یا تو خیلی داری هزینه رو دست من میندازی، یا نگاه کن مادرت ازت نگهداری نکرده، وظیفه نگهداریت افتاده رو دوش من و من دارم انقدر برات هزینه میکنم. یکم بزنیم جلو برسیم به 11 سالگی کارلا. یه روزی کارلا میره سراغ سیگارهای خالش و یه پاکت سیگار از سیگارهای خالش میدزده. حالا آیا واقعا کارلا داره سیگار میکشه؟ یعنی یک دختر 11 ساله سیگاریه؟ نه. پس چرا این کارو کرده بود؟ به خاطر اون تب و تابی که نوجوانها توی اون سن دارن. سیگار رو دزدیده بود که ببره به یه دختر 16 ساله‌ای که توی مدرسه‌شون هستن بده و بهش بگه مثلا ببین من چقدر کولم، من سیگار دارم، و یه همچین حال و هوایی که ممکنه بین خیلی از نوجوانها اتفاق بیفته. فقط می‌خواست یه ذره شوآف کنه بین بچه‌های مدرسه و دوستای محلش. خالش این موضوع رو میفهمه و ریاکشنش چی بود؟ برخلاف اینکه حالا با کارلا دعوا کنه یا تو بدترین حالت دیگه دعوا کنه، تو حالت خوبش خب بشینه باش صحبت کنه بگه این کار درست نیست بلا بلا بلا، چی کار میکنه؟ تمام لوازم کارلا رو جمع میکنه، بهش میگه باید سوار ماشین شی و میبره مستقیم دم در خونه مامانش رهاش میکنه. میگه از این به بعد برو با همون مامانت زندگی کن. حالا مادر کارلا توی چه وضعیتیه؟ الان مجدد ازدواج کرده و این آقایی که توی زندگیش اومده اعتیاد شدید داره به مواد مخدر و خب خود مادر کارلا هم اعتیاد داره. یعنی الان این زوج هر دوشون با هم توی خونه مواد مخدر مصرف میکنن به صورت دیلی و دائم. کارلا هیچ چاره‌ای نداشت، باید این موضوع رو
اکسپت میکرد و الان از لباسهای مارکدار و غذاهای به وقت و خونه تر و تمیز اومده بود توی زندگی که هیچ بهداشتی داخل خونه نبود، به زور میتونست یه لباس درست و حسابی بپوشه و اگر در طول روز یک وعده غذا گیرش میومد کلاشو مینداخت بالا، خوشحال میشد. از اون 3 وعده غذای مرتب رسیده بود به یه حالتی که اگر فقط غذا میخورد میگفت خب که بالاخره امروز یه وعده کوچیکی خوردم. مادر و ناپدریش چیکار میکردن؟ از صبح تا شب خودشونو توی یک اتاقی حبس میکردن، در اتاق رو میبستن، با هم کراک میکشیدن و مدام با هم دیگه دعوا میکردن. دعواهایی که خیلی وقتها صداش بلند بود، حرفهای خیلی بد به هم میزدن، پای میشدن دیگه و حتی خیلی وقتها این دعواها به کتک کاری میکشید، به پرت کردن اشیا میکشید. حالا باز دستشون درد نکنه توی یک اتاقی میرفتن و در رو میبستن. بریم سراغ یه شبی که کارلا حوصله‌اش سر رفته بود و مادر و ناپدریش هم توی اتاق بودن، با طبق معمول داشتن مواد میکشیدن و کنجکاوی کارلا میاد سراغش. صدای داد و فریاد از اتاق مادرش میشنوه با ناپدریش و این صدا خیلی بیش از حد بود. مثلا همیشه بعد از چندین دقیقه دعواشون تموم میشد، یه گپی میدادن، باز دوباره دعوا میکردن، اما این بار خیلی طولانی تر شده بود. میره پشت در، از زیر در نگاه میکنه که ببینه توی اتاق چه خبره و چیزی که میبینه همه دنیای کودکیش رو زیر و رو میکنه. اون شب برای اولین بار از خونه فرار کرد. ما نمیدونیم دقیقاً کارلا اون شب چه صحنه‌ای دید. احتمال زیاد صحنه‌های خشونت شدید بین مادر و ناپدریش دیده بود یا حتی ممکنه شاهد مصرف مواد یا رفتارهای دیگه‌ای بوده، حالا مثلا خشونت بیش از حد دیده یا حتی شاید رابطه جنسی بین مادر و ناپدریش دیده. واقعا ما نمیدونیم، ولی خب هر کدوم از این صحنه‌ها میتونه ذهن یک بچه 11 ساله رو به هم بریزه. شاید به عنوان یک آدم بالغ اگر همچین صحنه‌ای ببینیم ناراحت شیم و حالا بتونیم ازش عبور کنیم، ولی ما داریم راجع به یک کودک 11 ساله صحبت می‌کنیم. به هر حال هر چیزی که بوده فراتر از دعواهای همیشگی و مصرف موادشون بوده. یک صحنه خیلی ترسناک یا حتی خطرناک بوده که برای همیشه توی ذهن کارلا موند. هر چیزی که بوده انقدر وحشتناک بود که کارلا می‌بینه حتی دیگه یک دقیقه هم نمیتونه توی خونه بمونه و به سرعت از خونه میزنه بیرون، میره تو دل خیابون. 11 سالشه، هیچ جایی رو نداره بره، برای همین داشت توی محله واسه خودش پرسه میزد. یه ذره راه میره، خسته میشه، یه جا میشینه مثلا کنار یک جدولی و یک زن 30 ساله‌ای که این خانم هم توی همون محله زندگی میکرد میاد کنارش میشینه. خب براش عجیب بود که این موقع شب یک کودک 10-11 ساله توی خیابون چی کار میکنه. شروع میکنه باهاش صحبت کردن و کارلا بهش میگه آره اینجوریه اونجوریه، یه ذره از شرایط زندگیش میگه و از اینجا به بعد این خانم 30 ساله تبدیل میشه یه جورایی به مادر دوم کارلا. ما از این خانم اسمی نداریم، برای همین من هم میگم اون خانم 30 ساله. کارلا اولش خیلی خوشحال میشه که همین شب اولی که من از خونه زدم بیرون با یک خانم مهربونی آشنا شدم، اما واقعیت اینطور نبود و این آشنایی یک آشنایی خیلی افتضاح بود. به مرور زمان بعد از گذر چند روز این خانم زندگی کارلا رو تبدیل میکنه به یک کابوس. کارلا رو با مواد مخدر آشنا میکنه. الان اینجا کارلا 12 سالش شده، مجبور توی مهمونی‌های مختلف شرکت کنه، مهمونی‌هایی که مخصوص افراد بزرگسال هست. یک کودک 12 ساله نباید شرکت کنه. میبینه مردم دارن مواد میکشن، دست خود کارلا مواد میدن و مجبورش میکنن یه جاهایی، میدونی، توی جو قرارش میدن. مثلا میگن بکش بابا کول، آدمای باحال، آدمای کول مواد میکشن و چنین فضایی. یکی از همون شبایی که توی همچین مهمونی بوده و بهش مواد میدن، باز اینجا من نمیدونم دقیق چه مواد مخدری بهش میدادن، ولی خب هر چیزی که بوده برای یک کودک 12 ساله بسیار سنگین بوده دیگه. مواد میکشه و از حال میره. فردا صبحش بیدار میشه توی تخت، در حالی که 12 سالشه، فقط توی تخت کاملا برهنه و میبینه یک مرد بزرگسالی
کنارش خوابیده. خیلی میترسه، سریع بلند میشه، لباساشو برمیداره و بعد اون موقع میفهمه که همون خانم 30 ساله در واقع کارلا رو به اون آقا فروخته در ازای یک پولی که مثلا ما به کارلا مواد میدیم، حالا اون آقا قطعا پدوفایل بوده و تو با کارلا رابطه جنسی داشته باش، مثلا مبلغی به من بده. رفته رفته کارلا به خودش میاد و میبینه اعتیاد شدید پیدا کرده به کراک. دیگه جوری شده بود که به اجبار اون خانوم کارش این بود از خونه بزنه بیرون، بره برای فروش مواد مخدر و خیلی جاها برای فروش این مواد مخدر چون یک کودک و مثلا بعضی از آدم‌های مریض خوششون میومد، مجبور بود حتی باشون رابطه جنسی برقرار کنه. و در قبال این کاری که انجام میداد میرفت از این خانم 30 ساله مثلا یک مقدار کراک میگرفت تا مصرف کنه. خیلی شبا مجبور بودن توی خیابونا بگردن، مشتری پیدا کنن برای مواد مخدر، یا حتی وقتایی که فروششون خوب نبود از کارلا استفاده کنه، از بدن کارلا استفاده کنه برای پیدا کردن مشتری واسه رابطه جنسی. و از یه جایی به بعد کارلا خسته میشه از این لایف استایل. با وجود این که اعتیاد شدید پیدا کرده بود به کراک، اما میگه که من دیگه نمیتونم این زندگی رو تحمل کنم، من باید از این زن جدا شم. چی میشه که تصمیم قطعی میگیره؟ یه روز دختر 16 ساله این خانم رو میبینه و میفهمه این زن حتی با دختر خونی خودش که الان 16 سالشه هم همین کار رو کرده. از دوران کودکی، از دورانی که مثلا بچه خودش 8 9 10 ساله بوده، دخترش رو میفروخته به بقیه در ازای سکس، در ازای رابطه جنسی، تا الانی که دخترش 16 سالشه. و اونجا کارلا یک چیزی توی سرش جرقه میخوره که کسی که با دختر خودش داره این کار رو میکنه با منی که از توی خیابون پیدا کرده قطعاً 100 برابر بدتر رفتار میکنه. یه شب از اون زن جدا میشه و هیچ جایی رو نداشت بره دیگه، باید به عنوان یک هوملس توی خیابون‌های تاریک و ترسناک با هزار چالش روبروش زندگی میکرد. اما این زن قرار نبود کارلا رو ول کنه، همچنان درگیر یک رابطه سمی با این خانم بود. این خانم توی محل میدیدش، میومد میخواست ذهنش رو دستکاری کنه، مثلا حالتی که نه حالا نرو، من معذرت میخوام، من رفتارم رو درست میکنم. و خب باز فراموش نکنیم کارلا سنش کمه دیگه. همیشه اینو تو پرونده های جنایی گفتم، افرادی که زیر سن 18 20 حتی 25 هستن ذهنشون خیلی راحت تر دستکاری میشه تا افرادی که به یک بلوغ کامل تری رسیدن. باز دوباره رابطهش با این خانوم شکل میگیره ولی با تردید. خب ببینید از یه طرف کارلا توی این پوینت میترسه از توی خیابون بودن و زندگی توی خیابون واقعا سخته. من مدتی یه سری داکیومنتری دارم نگاه میکنم در رابطه با افرادی که هوملس هستن و میان تجربیاتشون رو با مردم به اشتراک میذارن و چیزهایی دغدغه این آدم ها میشه، افرادی که بی خانمان هستن که ما اصلا فکرش رو نمی کنیم. و میخوام اینو در نظر بگیرید که برای یک دختر نوجوان، برای یک حالا کودک نوجوان واقعا چنین شرایطی سخته و این ترس تو دل کارلا هم افتاده بود. همش به خودش فکر میکرد، میترسید که درست این زن خیلی ذهن من رو دستکاری کرده، درست من رو معتاد کرده به کراک، اما حداقل کنارمه، حداقل یه وقتا یک سقفی داره، من میتونم برم توی خونش بخوابم، حداقل اگر یک خطری برام پیش بیاد با این زن با اون خطر مواجه میشیم، ولی من تنها شاید از پس همه چیزها برنیام. از اون طرف هم این خانم دست بردار نبود، یعنی ول نمی‌کرد کارلا رو. خب میدید یه تومه خیلی خوبیه و میتونه توسط کارلا مشتری های زیادی پیدا کنه، حالا چه مشتری رابطه جنسی، چه مشتری مواد مخدر. و خب دیوونه بود مگه کارلا رو ول کنه. اما یه شب یک اتفاقی میفته که کارلا واقعا برای همیشه تصمیم میگیره که این خانم رو ترک کنه. توی این نقطه‌ای که ما هستیم، پلیسا دیگه همه کارلا رو به عنوان یک دختر فراری شناخته بودن و اسمش براشون آشنا بود. توی همون تگزاس سیتی شب و پلیس ها کارلا و اون زن رو همراه با یه مرد دیگه‌ای میگیرن. خب سن کارلا خیلی کم بود و میدونستن که وضعیتش وضعیت خوبی نیست، به اجبار داره با این زن زندگی میکنه و واقعا جایی رو هم نداره بره. ازش درباره اون مردی که توی ماشین همراهشون بود میپرسن، یعنی کارلا رو میکشن اینور، شروع میکنن سینجیم کردنش. کارلا اصلا
نمیدونست اون مرد کیه، نمیدونست این پلیسا برای چی دارن راجع به اون مرد سوال و جواب میپرسن. نظرم گیج شده بود. ولی وقتی یه حرفی رو از دهن پلیسا میشنوه انگار زمین زیر پاش اصلا خالی میشه. میفهمه مردی که همراهشون بود تازه از زندان آزاد شده. به چه جرمی؟ به جرم تجاوز و قتل یک دختر بسیار کم سن و سال، همسنای خود کارلا. یک دختری رو به قتل رسونده بود، جسد اون دختر رو کنار یک آب نزدیک ساحل رها کرده بود و پلیس برای مدتی دنبال این آقا بود و تونسته بود پیداش کنه و حالا بعد از سالیان سال با آزادی مشروط از زندان اومده بود بیرون. نکته ترسناک چی بود؟ اینکه کارلا و اون زن دقیقاً داشتن با این مرد به سمت همون ساحل میرفتن. ما نمیدونیم که آیا این خانم 30 ساله از مسیری که این آقا میخواست بره خبر داشت یا نه. خب خود اون آقا که 100% خبر داشت دیگه، چون اون راننده بود و اون به پلیسا میگه آره مثلا ما داریم میریم دم فلان ساحل. از اون طرف نمیدونیم که آیا واقعا این آقا میخواست بلایی سر کارلا بیاره. مثلا به این خانم 30 ساله گفته بودش در ازای پول من به تو پول میدم مثلا کارلا رو ببرم اونجا و بکشمش. واقعا اینا رو نمیدونیم، اما اصلا کلیت ماجرا بوی خوبی نمیده و حس خوبی به ما که شنونده ایم نمیده. پس قطعا کارلا هم همین حس رو گرفته بود. این موضوع خط قرمز کارلا بود و کارلا توی این پوینت با خودش میگه حتی اگر من توی خیابونها بمیرم دیگه سمت این زن بر نمیگردم. اون شب برای کارلا خیلی سخت بود. میفهمه خیلی تنهاست، تنهاتر از اون چیزی که فکرشو میکنه. میفهمه که الان باید توی خیابونها به هر قیمتی شده تنها زندگیش رو بگذرونه. اما زندگی با اون زن یک درس خیلی مهمی به کارلا داد. اونم این که هیچ چیزی توی این دنیا مجانی نیست، مخصوصاً برای یک دختر فراری. هر وعده غذا، هر لباسی که میخوای تنت کنی، هر جایی که پیدا میکنی به عنوان تخت تا سرت رو بذاری و بخوابی، همه اینا برات هزینه داره. کارلا شروع میکنه به عنوان یک شخص کاملا هوملس زندگیش رو ادامه دادن. روزهای بسیار سختی پیش رو داشت. من حالا خیلی از این سختی ها رو اسکیپ میکنم، براتون تعریف نمی کنم. یکی از خاطره های بسیار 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 دردناکش که لازم میدونم تعریف کنم چی بود؟ چندین و چند وقت بود وعده غذایی درست و حسابی نخورده بود، یعنی غذاش فقط شده بود حالا مصرف یه سری تهمونده های غذا از سطل زباله. چی کار میکنه؟ مجبور میشه با یک آقایی خدمات رابطه جنسی دهانی برقرار کنه، فقط برای این که در ازای این رابطه یه چیکن ناگت بهش بده این آقا. نه در ازای حالا پول یا حالا هر چیز، فقط در ازای یک چیکن ناگت این رابطه رو قبول میکنه. این رو هم بگم پلیس ها بارها کارلا رو دستگیر کرده بودن، یعنی تا سن 13 سالگی حداقل 15 بار بازداشت شده بود و خب باز رهاش کرده بودن. الان که 13 سالشه دیگه مدرسه نمیره، درس رو رها کرده. البته اوایلش میرفت، حتی خیلی از این اتفاقهای تلخ زندگیش رو به صورت مثلا تجربه های جالب و حالت شعاف برای همکلاسی هاش تعریف میکرد که خب چاره دیگه ای نداشت جز شعاف کردن به چنین لایف استایلی و ما میدونیم همچین چیزهایی هیچ وقت برای هیچ کس عادی نیست. اما از یه جایی به بعد دیگه مدرسه هم نمیتونه بره. باز مشخص است از مدرسه اخراجش میکنن به خاطر لایف استایلی که داشت و چون دیگه بی سرپرست بود کامل، و یا اینکه چون هزینه ای نمیتونست پرداخت کنه. به هر حال خودش هم علاقه ای نداشت خیلی مدرسه رو ادامه بده، چون از یه جایی به بعد فهمید خیلی با بقیه بچه‌ها فرق داره. فهمید زندگیش خیلی متفاوته، با همه بچه‌های توی مدرسه زندگیش متفاوته. بقیه همکلاسی‌ها شروع کردن بهش لقب‌های خیلی زشت دادن، با القاب خیلی زشتی صداش می‌کردن، اسم‌هایی که میدونید مثلا هیچ کس دوست نداره این اسم‌ها رو واقعا بشنوه، این برچسب‌ها بهش زده شه و بسیار احساس تنهایی می‌کرد توی دوران مدرسه. پس خوشحال هم بود که دیگه مجبور نیست مدرسه رو بره. زندگی کارلا همچنان داره توی خیابون‌ها میگذره، مجبور برای زنده موندن، برای به دست آوردن غذا، برای یک شب یه جای راحت خوابیدن، بدنش رو معامله کنه تا بتونه ابتدایی ترین نیازهاش رو رفع کنه، تا وقتی که یک اتفاق غیر منتظره براش میفته. میفهمه که باردار شده و اینجا
کارلا چند سالشه؟ فقط 14 سالشه. خیلی میترسه، وحشت میکنه، واقعا هم وحشتناکه دیگه. یک دختر 14 ساله‌ای میفهمه که بارداره. میره سراغ خالش، به خالش التماس میکنه، میگه که اینجوریه، من مثلا باردار شدم، من دوست ندارم بچه‌مو توی خیابون‌ها بزرگ کنم. و خالش براش یک شرطی میذاره، میگه که من فقط و فقط با یک شرط تو رو قبول میکنم توی خونم، اونم این که این بچه رو از بین ببری و سخت جنین انجام بدی. اما کارلا نمیخواد این موضوع رو قبول کنه. قبول نمیکنه، میگه نه، من این بچه رو میخوام نگه دارم. و این میشه که خب خالش هم میگه نه، پس خونه من هم جایی نداری. کارلا بچه‌ش رو نگه میداره، میگه هرچه باد آباد. و با یک آقایی اخیراً آشنا شده بود، یک آقایی که چندین و چند بار اومده بود با کارلا رابطه جنسی برقرار کرده بود در قبال پول. و به این آقا میگه که من باردارم و هیچ جایی رو ندارم. این آقا هم تقریباً 30 ساله است و از این آقا هم ما اسمی نداریم. دلیل اینکه به این آقا گفت من باردارم و دنباله یه جا میگردم چی بود؟ چون میدونست که خب این مرد یه خونه و ماشین داره. حداقل این که کارلا، اگر این آقا اجازه بده کارلا بره مثلا پیشش زندگی کنه یا بچهش رو بزرگ کنه، کارلا یک سقفی بالای سرش داره و بچهش نباید توی خیابون زندگیش رو بگذرونه یا بزرگ شه. پیش خودش فکر میکرد خونه این آقا میتونه یک جای امنی برای به دنیا آوردن و بزرگ کردن بچهش باشه. اما قضیه اصلا اونطوری که فکر میکرد پیش نرفت و خیلی زود فهمید که یک تجربه وحشتناک دیگر رو داره کسب میکنه. و ما هم بریم تا زندگی کارلا با این آقا رو بررسی کنیم و ببینیم چرا تجربهش تبدیل شده به یک تجربه وحشتناک. اگر که کارلا برای این آقا غذا درست نمی‌کرد، خونه رو تمیز نمی‌کرد، وقت و بی وقت بهش خدمات جنسی نمیداد، نیازهای جنسی این آقا رو برطرف نمی‌کرد، وقت و بی وقت یعنی مثلا چندین بار در طول روز، نه حتی یک یا دو بار، تهدید میشد که خودت و بچت رو از خونه پرت میکنم بیرون. و این زندگی که الان بهتون گفتم رو کارلا 4 سال تحمل میکنه. یعنی شده بود آشپز این آقاش تمام خونه رو، نظافتش رو انجام میداد، همه کاری رو میکرد، خدمات جنسی باید هر وقت که این آقا میخواست بهش ارائه میداد. خیلی وقتا تحت خشونت این آقا قرار میگرفت، حالا خشونت کلامی و یا فیزیکی، و نمیتونست هیچ حرفی بزنه، چون این آقا میگفت من به تو جا دادم، تو بچت رو داری تو خونه من بزرگ میکنی. کارلا 4 سال این کابوس رو تحمل کرد، فقط و فقط چون میدونست به هر حال زندگی کردن بچهش توی این خونه خیلی بهتر از زندگی کردن توی خیابون هاست. پس با این فکر بود که من دهنم رو میبندم، هر سختی هم داشته باشه تحمل میکنم به خاطر بچم. تا اینکه یک روز ورق برمیگرده. کارلا رفته بود سر کار، از سر کار میاد خونه. این رو تو پرانتز بگم، این آقا خودش دیگه سر کار هم نمیرفت. از جایی به بعد به کارلا گفته بود که تو باید بری کار کنی، مخارج رو توی این خونه تامین کنی، خونه از منه. و رسما میخورد و میخوابید خودش توی خونه به این چیز که خب من خونمو دادم و تو داری با بچه توش زندگی میکنی. کارلا از سر کار برمیگرده میاد خونه. پسرش اینجا 4 سالشه و میاد به کارلا میگه که باسنم درد میکنه. کارلا اون لحظه احساس میکنه قلبش شکسته، نفسش بالا نمیاد، حالش خیلی بد شده بود. یک زنگ خطریه این حرف دیگه. میفهمه که دوست پسرش یا حالا همون آقا در نبودش به پسرش تجاوز کرده. تصمیمش رو میگیره، پسرش رو برمیداره میبره میذاره خونه یکی از دوستاش، میگه مثلا یه چند ساعت مراقب پسرم باش، من میام برش میدارم. برمیگرده خونه، تمام لوازمش رو جمع میکنه و میخواست این مرد رو ترک کنه. هدفش چی بود؟ سریع این کار رو انجام بده، لوازمش رو برداره تا قبل از اینکه دوست پسرش میرسه خونه اصلا، یعنی نبینه که کارلا داره میره. اما خب نتونست زمان رو جوری مدیریت کنه که قبل از اومدن دوست پسرش بتونه خونه رو ترک کنه. وقتی که داشت لوازمش رو جمع میکرد، دوست پسرش میاد خونه. کارلا تصمیم داشت پسرش رو از دست اون مرد نجات بده، ببره یه جایی که دیگه این کابوساشون تموم شه، یک زندگی نوعی رو با بچهش آغاز کنه. اما وقتی داشت آخرین وسایلش رو جمع میکرد، دوست پسرش برگشت. چه صحنه ای رو میبینه؟ کارلا رو میبینه که همه لوازمش رو جمع کرده و داره میره. چشمهاش پر از خشم شده بود،
آروم با قدم‌های آروم به کارلا نزدیک میشه، با یک صدایی که آروم بود اما بسیار تهدیدآمیز و پر از خشم بود به کارلا میگه ببین اگه من نتونم تو رو داشته باشمت، هیچ کس دیگه‌ای هم نمیتونه داشته باشتت. و بعد به کارلا حمله میکنه، میره وان حموم رو پر آب میکنه، کارلا رو به زور نگه میداره، سرش رو زیر آب توی وان فرو میکنه چندین و چند بار و میخواست واقعا تلاش کنه که کارلا رو خفه کنه و بکشه. کارلا خیلی دفاع میکرد، خیلی مقاومت میکرد و واقعا با سختی میتونه در نهایت از دست این آدم فرار کنه. البته بدنش پر از زخم بود، پر از کبودی بود، وضعیت حالا سوای وضعیت افتضاح روانی، وضعیت جسمیش هم خیلی افتضاح بود، اما مهم اینه که تونست جونش رو بذاره کف دستش رو فرار کنه. این مهمترین چیز بود. توی مسیر فرارش با اون وضعیت همه جاش خیسه و داره آب میچکه و پر از خونه و کبودی و زخم داره، با یک آقای دیگه ای روبرو میشه. مردی که کارلا بعدها باهاش ازدواج میکنه و میتونم بگم تو تمام آدمهایی که تا اینجا کارلا باهاشون آشنا شده و افتضاح بودن، این مرد یه جورایی ناجی کارلا میشه. انقدر آدم امنی بود حداقل که بشه پدر ناتنی بچه‌ش، یعنی کارلا با خیال راحت بچه‌ش رو پیش این آدم بذاره. اما خب این آقا هم کامل عالی و پرفکت نبود دیگه، یه سری ایرادها داشت و قرار نبود انگار کارلا واقعا رنگ آرامش و خوشی و خرمی رو ببینه. چرا؟ شوهرش، یعنی همین آقا که باز ما از این آقا هم اسمی نداریم، تو کار فروش مواد مخدر بود، دراگ دیلر بود و اصلا خرج و مخارج زندگیش رو از همین طریق در می آورد. و این چیزی نبود که کارلا دوست داشته باشه. کارلا اینطوری بود که من با بدبختی مواد مخدر رو، اعتیاد رو ترک کردم و دوست ندارم همچین چیزهایی رو توی زندگیم با بچم، با پسرم بیارم. و تو حالا شغل اصلیت فروش مواد مخدره، واقعا همچین چیزی رو دوست نداشت. سر این موضوع با هم بحث داشتن، بگو مگو داشتن. کارلا میگفت مثلا یه کار دیگه ای پیدا کن، این آقا میگفتش که فعلا من از این کار دارم درآمد خوبی به دست میارم و این بحثا بینشون بود. اینو ما داشته باشیم. از اون طرف این آقا آدم خانواده دوستی بود، از این شخصیت هایی داشت که کارلا رو تشویق میکرد دوباره ارتباطت رو با مادرت شروع کن. کارلا میگفت مثلا نه من به هیچ عنوان دوست ندارم مثلا با مادرم در ارتباط باشم به خاطر این دلایل، و این آقا خیلی بهش اصرار میکرد نه حالا چندین سال گذشته شاید مادرت تغییر کرده باشه، و به اصرارهای این آقا میرن که به مادر کارلا سر بزنن. میفهمه که مادرش از اون منطقه‌ای که قبلا زندگی میکرده رفته، اعتیادش رو ترک کرده و خب اینا خبرهای خوبی برای همسر کارلا بود. با خودش این فکر رو داشت که حالا که مادرت این تغییرها رو کرده شاید واقعا بتونی در کنار مادرت یک رابطه و زندگی آرومتری رو تجربه کنی. اما خب ما میدونیم زخم‌ها و تراماهای دوران بچگی اگر که رفع نشن، اگر که درمان نشن، همیشه با آدم همراه هستن و اصلا مهم نیست چند سال گپ بیفته و چقدر آدم‌ها توی اون رابطه تغییر کنن. تا زمانی که این مسائل درمان نشن، اگر قابل درمان باشه ها، این رو هم من در پرانتز بگم، واقعا کارلا نمیتونه ارتباط عمیق و صمیمی با مادرش داشته باشه. به هر حال رابطه‌شو با مادرش دوباره کم و بیش نمیشه واقعا گفت رابطه خیلی خوب، اما تا حدی آغاز میکنه. 1 سال دیگه ما بزنیم جلو تا اینکه یک شرایط ایمرجنسی برای کارلا پیش میاد، به خاطر آپاندیسش مجبور میشه که بره و یک جراحی داشته باشه، بره بیمارستان و دوباره توی بیمارستان به خاطر قرص‌های مسکنی که باید بهش میدادن اعتیاد پیدا میکنه. به چی؟ به همین قرص‌های مسکن. کارلا الان توی چه پوینتیه؟ یک عالمه تروما داره، یک عالمه دردهای حالا جسمی و زخمهای روانی داره که هیچ کدومشون درمان نشده. الان دوباره اعتیاد پیدا کرده به مصرف قرصهای مسکن و به یک نقطه‌ای رسیده که با خودش میگه من دیگه هیچ راهی ندارم، من فقط و فقط یک راه دارم، اونم این که از این زندگی بیام بیرون، فرار کنم. و ما این رو هم در نظر بگیریم، کارلا از کودکی هر جا که دیده زندگی براش سخته فقط و فقط یک چیز رو تجربه کرده، اونم این که از اون شرایط فرار کنه. مادر و پدری درست حسابی بالای سرش نبوده که اگر کارلا توی دوران بسیار آسیب پذیریش و دوران کودکی داره تو سختی قرار میگیره
بیان کمکش کنن، بیان سختی ها رو از روی دوشش بردارن و بگن تو کودکی، تو فقط 10 سالته 11 سالته و اصلا نباید وارد این دنیا بشی، ما سختی ها رو به دوش میکشیم چون ما ریسپانسیبل هستیم برای وجود تو، حضور تو توی این دنیا. و خودش راه حلش از بچگی به عنوان یک کودک این بوده که هر جا دیدم زندگی برام بده فرار کنم. مادر و پدرم دارن یک سره کراک میکشن، با هم دعوا میکنن و من این محیط رو دوست ندارم، این محیط سمیه، فرار کنم. توی مدرسه محیط مثلا درس رو دوست ندارم، بچه‌ها دارن همه بولی میکنن، دارن منو مسخره میکنن، دارن به من القاب بد میدن، فرار کنم. دوست پسرم داره به پسرم تجاوز میکنه، باید فرار کنم. الان هم توی این پوینت به نقطه رسیده که اصلا از زندگیم راضی نیستم، حالم خیلی بده، افسردگی شدید اومده بود سراغش و فقط یک راه حل برای خودش میدید، اون هم فرار کردن. از همسرش 2 بچه دیگه هم به دنیا آورده توی این چند ساله که ما زدیم جلو و الان 3 بچه دارن. بچه هاش رو میذاره پیش همسرش و یک شب از خونه میزنه بیرون. توی این خط زمانی بچه اولش 10 ساله شده و 2 بچه دیگرشون هنوز خیلی کودک هستن. کارلا از خونه میزنه بیرون و وارد دنیای جدیدی میشه. خودشو میندازه تو صحنه‌های مختلف، توی چیزهای مختلف، مثل افرادی که رپر بودن و میخواستن ویدیوهای میوزیک رپ درست کنن. خب نیاز داشتن مثلا به یه سری مدل، به یه سری رقصنده و کارلا خودش رو وارد این محیط میکنه به عنوان یک دختر سفید پوست که حالا رو بدنش هم یه سری تتو و اینا داشت، میتونست تفنگ دستش بگیره و نقش مثلا گنگ بازی کنه برای این ویدیوهای مثلا این رپرها و همچین داستانهایی. اما فراموش نکنیم که کارلا اصلاً به این دنیا علاقه نداشت و در واقع اصلا تعلق نداشت به همچین فضایی. به هر حال میتونست از این طریق یک پول بخور و نمیری به دست بیاره و بهتر از این بود که بخواد مثلا تن فروشی کنه یا کاری که ازش متنفره مثل خرید و فروش مواد مخدر همچین کاری رو انجام بده. تا اینکه یه شب یک رپر معروفی که متاسفانه از این رپر هم اسمی گفته نشده در این پرونده، وگرنه من قطعا اسمش رو میگفتم، عکسش هم گنده میذاشتم، یه اتفاقی میفته. این رپر میاد و به کارلا پیشنهاد میده که من از تو خوشم میاد، دوست دارم که توی یکی از ویدیوهای من به عنوان مدل و حالا رقصنده و اینا ظاهر شی و یک نقشی، یک رولی داشته باشی. یک مبلغی رو مشخص میکنه برای کارلا و حتی برای فیلم برداری هم میرن. اما بعد از فیلم برداری همه چیز تغییر میکنه. فیلم برداری رو کردن و قرار بود بعد از فیلم برداری همون موقع پول کارلا رو بهش بدن. فیلم برداری تموم شده، هنوز پولی به کارلا ندادن. کارلا رفته جلو میگه خب دستمزد من چی شد؟ و بهش میگن که حتما 100% منتها ما پول تو رو به صورت خب کش میخواستیم بدیم و این پول هم همراه ما نیست، توی خونمونه. تو ماشین داری؟ کارلا هم خب با ماشین رفته بود دیگه، یه ماشینی تونسته بود برای خودش بخره. میگه که آره. میگه خب بیا با ماشین تو بریم خونه ما و پول تو بهت بدیم. کارلا هم میگه اوکی. سوار ماشین کارلا میشن. حالا شما تصور کنید مثلا یه کیفی پر از مواد مخدر همراه این آدم ها هست. 3 نفر بودن، با کارلا شدن 4 نفر. یک عالمه اسلحه همراهشون هست و همه اینا رو گذاشتن تو ماشین کارلا. 4 تایی دارن میرن به سمت خونه یکی از این رپرها که پول کارلا رو بهش بدن. به کارلا میگن بیا با هم بریم بالا، حالا یه نوشیدنی یه چیزی هم میخوریم و پولت هم اونجا بهت میدیم. و خب کارلا میخواست پولشو بگیره دیگه، چاره ای نداشت. باهاشون میره بالا. خونه در واقع خونه هیچ کدومشون نبود، یه حالت یه اتاق اجاره ای بود و وقتی پاشو میذاره توی اون خونه یا حالا اتاق اجاره ای میفهمه که اصلا نقشه چیز دیگه ایه و این 3 نفر بهش نزدیک میشن، شروع میکنن لمس کردنش و قصدشون این بوده که با کارلا رابطه جنسی برقرار کنن. کارلا مخالفت میکنه چون اصلا دیلشون این نبود. کارلا قرار بود توی اون میوزیک ویدیو نقشی بازی کنه و پولش رو بگیره و وقتی که مخالفتش رو اعلام میکنه این 3 نفر اینجوری نبودن که با اوکی پس ما میریم عقب. در واقع برای اونا اصلا مهم نبود کارلا مخالفت کرده یا موافقت کرده و کارشون رو میخواستن ادامه بدن. اومدن جلو که به کارلا تجاوز کنن. اما کارلا دیگه اون دختر 11 ساله، 12 ساله، 15 ساله‌ای که توی خیابون‌ها بود و هیچ دفاعی نمیتونست از خودش بکنه نیست. کارلا سالیان سال توی خیابون زندگی کرده، با بدترین آدم‌ها در ارتباط بوده،
ضربه خورده، بله بسیار زیاد ضربه خورده، اما یک چیزهایی هم یاد گرفته، تا حدی دفاع کردن از خودش رو یاد گرفته توی چنین شرایط سختی چطوری بکشه عقب، چطوری مثلا حالا بتونه یک ضربه‌ای به یکی بزنه و از اون لوکیشن فرار کنه و همین کار رو هم میکنه. از خودش محافظت میکنه در حالی که حالا یک ضربه‌ای به اون آدم‌ها زده، اونا احتمالاً ولی یه جاشون رو گرفتن و درد دارن و اینا، کلید ماشینش رو بر میداره، به سرعت از اون اتاق فرار میکنه و سوار ماشین خودش میشه، سوار میشه و میره. و وقتی داشت رانندگی میکرد تازه اونجا میفهمه که ای بابا اینا یک عالمه اسلحه ها و مواد مخدرشون و اینا هنوز توی ماشینه و مثلا رو صندلی عقب مونده. این رو هم بهتون بگم، دلیلی که سویچ ماشین و مثلا مدارک و اینجور چیزاشو این آدم ها نتونستن ازش بگیرن چون کارلا یک چیزی رو یاد گرفته بود، اونم این که هر جا میخواد بره سویچ ماشین و کیف پولش رو، چیزهای مهمش رو توی ستیانش، تو لباسش قایم کنه که توی چنین شرایط اضطراری مثلا کلید ماشینش دم دست یکی از اون مردا اگه بود خب قطعا برمی داشتن و کارلا دیگه نمیتونست فرار کنه و اینجوری میشه که میتونه راحت در بره. کارلا داره رانندگی میکنه، نمیدونه واقعا باید کجا بره، فقط خیلی ترسیده و تماس گرفتنهای این مردها شروع میشه. تماس میگیرن باش همجور پشت سر هم نان استاپ که آی وسایل ما تو ماشینته، برگرد، الت میکنیم بلت میکنیم، ما با آدمهای مثلا بدی در افتادی، تو ما رو دست کم گرفتی و چنین تهدیدهایی که خب ما میدونیم تو چنین شرایطی ممکنه بکنن. و واقعا هم با بد کسایی در افتاده بود، یعنی اینا آدم‌های خلافکار بودن، آدم‌های خلافکار رو خیلی میشناختن و خود کارلا هم این موضوع رو فهمیده بود که گیر بد آدمایی افتادم. خیلی ترسیده بود توی این پوینت، میترسید بره خونه خودشون، آدرس خونش رو داشتن، میدونست که اگر برگرده خونه خودش قطعاً یکی از این آدم‌ها میاد سراغش و ممکنه جونش رو بگیره. میترسید حتی بره خونه همسرش، چون باز مثلا با این فکر بود که نکنه اینا منو تعقیب کنن و خب اگر من برم خونه همسرم آدرس خونه اونا رو هم پیدا میکنن و جون بچه‌های من به خطر میفته. واقعا هیچ جا رو نداشت، نمیدونست چی کار کنه، تا اینکه یک آقایی میاد توی ذهنش، یکی از کسایی که حال مثلا توی این چند سال باهاش توی همین روابط آشنا شده بود. میره سراغ اون آدم، داستان رو براش تعریف میکنه، میگه آره اینجوری شده، به من کمک کن. اون آقا هم برای مدتی بهش پناه میده، میگه اوکی باشه، میتونی مثلا برای یه مدتی پیش من زندگی کنی. چند روز میگذره و یه روز اون مرد بهش میگه که ببین تو که نمیتونی تا ابد توی خونه من باشی، اما من یه نفر رو میشناسم که میتونه بهت کمک کنه. کارلا موافقت میکنه، کارلا رو میبره به یه مجتمع آپارتمانی و اونجا کارلا رو با یک مردی آشنا میکنه به اسم فت. باز حالا کارلا نمیدونست که اسم این مرد واقعا فته یا اسم مستعارش فته، به هر حال ما هم همون فت صداش میکنیم. اوایلش که کارلا با فت آشنا شد همه چیز داشت خوب پیش میرفت. فت بسیار برای کارلا پول خرج میکرد، کارلا رو جاهایی میبرد که حتی توی آرزوش هم نمیدید همچین جاهایی بره، یا توی دوران بچگی همیشه با خودش مثلا فکر میکرد وای آدم‌ها میتونن همچین کارهایی رو بکنن، کاش من هم جزوشون بودم. و رسما این آقا داشت با کارلا مثل یک ملکه رفتار میکرد. اما یه روز ورق برمیگرده و فت نمیتونست تا آخر عمر جلوی کارلا تظاهر کنه. یه روز به کارلا میگه ببین من میخوام بهت نشون بدم چجوری دارم پول در میارم، به نظرم وقتشه که بدونی. کارلا رو میبره به یک هتلی، یه هتل بسیار درب و داغون، هتل نمیشه گفت، بگم موتل بهتره. میبره به یک موتلی و با یک دختری آشنا میشن، یک دختری که یه کلاه گیس قرمز مثلا موی بلند رو سرش گذاشته بود، مشخص بود که این کلاه گیس موی خودش نیستش. این دختر از هتل، از یکی از اتاقای اون هتل میاد بیرون، بسیار دختر زیبایی بود، اما کارلا تو همون نگاه اول میفهمه خیلی سن این دختر کمه. تا قبل از اینکه این دختر سوار ماشینشون شه، با ماشین کارلا هم بیرون بودن. تا قبل از اینکه این دختر سوار شه، رفتار فت با کارلا خیلی عالی بود. گفتم واقعا با کارلا مثل یک ملکه رفتار میکرد. به محض اینکه این دختر کم سن و سال سوار ماشینشون میشه، شخصیت فت تغییر میکنه. شوخیاش تموم میشه، اخماش میره تو هم، جدی میشه، لحنش خشن میشه، جمله هاش رو خیلی کوتاه بیان میکرد. شروع میکنه به کارلا دستور دادن که برو فلان آدرس، یا آدرسی رو توی جی پی اس ماشین وارد میکنه، به کارلا میگه باید رانندگی کنی به سمت همچین جایی و
جایی که کارلا میخواست حرف بزنه رسما بهش اجازه نمیداد حتی صحبت کنه. یک سکوت خیلی سنگینی توی ماشین برقرار بود. کارلا اون مسیر رو میره، ترسیده بود. میرسن به اون لوکیشنی که فت توی جی پی اس مشخص کرده بود. به مقصد که رسیدن اون دختر بدون هیچ حرفی پیاده میشه، میره وارد یک خونه میشه، چند دقیقه بعد میاد بیرون و یک مشت پول نقد میذاره تو دست فت. از این پولی که اون دختر به فت داده بود، فت چند تا اسکناسشو میده به خود اون دختر، چند تا اسکناس هم میده به کارلا. احتمالاً برای این به کارلا داده بود که خب با ماشین کارلا داشتن رانندگی میکردن و بنزین رو کارلا زده بود. این روند چند هفته، 1-2 هفته ادامه داشت. کارلا مجبور بود با فت با ماشین برن، با همین دختر برن به لوکیشن های مختلف. این دختر میرفت توی یک خونه‌ای، بعد از چند دقیقه میومد بیرون و کلی پول میداد دست فت. خب ما میدونیم که توی این پوینت این دختر داشته تن فروشی میکرده به اجبار فت و یک مبلغ ناچیزی هم گیر خودش می اومده و بیشتر پول رو فت برمی داشته. ولی کارلا واقعا مطمئن نبود. کارلا اینجوری بود که خب میره چیکار میکنه؟ شاید مثلا فت یک بیزینسی با کسی داره و داره میره که این دختر مثلا اون بیزینس رو جوش میده، معاملش رو انجام میده. یه همچین دیدگاهی داشت. نه اینکه بگم کارلا کم هوشه ها، اینقدر به فت اعتماد داشت، اینقدر که این مرد رو مثلا جنتلمن و خیلی نمیدونم چی میدونست، اصلا نمیتونست فکر کنه که این آدم داره دلالی رابطه جنسی انجام میده، که البته دلالی رابطه جنسی هم نیست. حالا جلوتر ما بهش اشاره میکنیم. چند هفته این موضوع، این ماجرا، این کار ادامه داشت تا اینکه یه شب داستان تغییر میکنه. این بار باید یه جای خیلی دورتر میرفتن، مسافت طولانی تر بود. کارلا رانندگی میکنه به سمت اون مسافت طولانی، اون جایی که باید میرفتن. میرسن به اون لوکیشن، اون دختر پیاده میشه میره، بعد از چند دقیقه برمیگرده، اما این بار هیچ پولی توی دستش نبود. فت خیلی عصبانی میشه، به دختره میگه بشین تو ماشین، به کارلا دستور میده رانندگی کن به سمت مثلا فلان جا. یک لوکیشنی بود نزدیک یک باطلاقی، یه جای خیلی متروکه و خلوت بود. بهش میگه به سمت اون باطلاق رانندگی کن و وقتی رسیدن اونجا فت دستور میده که ماشین رو بزن کنار، پارک کن، کار دارم. کارلا توی آینه ماشین یه صحنه‌ای رو دید که هیچ وقت از ذهنش پاک نشد. کارلا فتو دید که اون دختر واقعا کودک رو از همون موهاش گرفته، یعنی کلاگیسش که در اومده بود از موهاش گرفته بود، داشت میکشید از ماشین بیرون و به شدت کتکش میزد. دختر خیلی زخمی شده بود، حالش بد بود، گریه میکرد و بی‌دفاع کنار جاده رها شده بود. حالا مشخص نبود، شاید بعضی از اندامهاش هم حتی شکسته بود. فت میشینه توی ماشین و به کارلا میگه برو. کارلا هیچ وقت نفهمید اون شب چی سر این دختر اومد. آیا زنده موند؟ آیا در اثر کتک‌های زیادی که خورد جونش رو از دست داد؟ آیا اتفاق بدی براش افتاد؟ چون اون قسمت باطلاق‌ها پر از تمساح هم بود. نمیفهمه هیچ وقت سرگذشت اون دختر چی شد، اما بعدها خیلی اوقات موهاش رو به رنگ قرمز میکنه و یه حالتیه که براش یادآور اون روز، اون شب بود، یادآور اون اتفاق بود، یادآور این که من نتونستم یک کودک رو، یک دختر رو نجات بدم. میدونید گاهی اوقات ما از عمیق‌ترین زخم‌های زندگیمون یادگاری برمی‌داریم تا همیشه همراهمون باشن و کارلا هم همین کار رو کرد. بعد از اون اتفاق فت کارلا رو میبره توی یک هتلی و اون مردی که یه زمانی کارلا رو واقعا مثل یه ملکه میپرستید، باهاش خیلی عالی رفتار میکرد، الان دیگه کاملا اخلاق و رفتارش تغییر کرده بود. هیچ اثری از محبت و توجهی که کارلا بهش توی این چندین ماه عادت کرده بود باقی نمونده بود. یه آگهی توی یک پیجی میذاره. این پیج مخصوص چطوری بگم، پیج بزرگسالان بود برای روابط جنسی. یه عکس برمیداره از یک زنی که پورنستار بوده، عکسش رو میره برمیداره میذاره توی این، میدونی، پروفایل فیک درست میکنه. به کارلا میگه که فعلا همین یک بار تو برای من این کار رو انجام بده تا من یه دختر دیگه پیدا کنم.
چه کاری؟ کارلا مجبور بود بره به اسم مثلا حالا اون دختر که توی این وبسایت ها با مشتری آشنا میشه بره و رابطه جنسی برقرار کنه. در ازای این رابطه جنسی پول بگیره، کل این پولو بده به فت و برگرده. و تازه اونجا کارلا فهمید که تمام مدت این دختر مو قرمز هم داشته همین کارو میکرده. کارلا چاره‌ای نداشت جز قبول کردن، به خاطر اینکه فت تنها حامیش بود توی زندگی. و خب باز ما فراموش نکنیم هنوز همون گروه گنگستره و اون رپرها و که توی خلاف و اینا بودن هنوز دنبال کارلا هستن، به هوای اینکه این با یک آدمی مثل به قول معروف زیر پر و بال فت خیلی سمتش نمی اومدن و هر لحظه که کارلا فت رو کنار میذاشت ممکن بود جونش به خطر بیفته. کارلا قبول میکنه، فت میبرتش به یک کازینو و اونجا اولین مشتریش رو ملاقات میکنه. یه سری قوانین داشت، مثلا اینکه یک سهمیه‌ای براش تعیین شده بود. کارلا موظف بود روزی $1500 کار کنه، در حدی تنفروشی انجام بده که در طول روز به یک $1500 سهمیه‌ای برسه. حالا اگر این $1500 رو در نمی آورد چه اتفاقی می افتاد؟ باید منتظر تنبیه می بود. تنبیه چی بود؟ نمیدونست و فت براش تعریف نکرده بود، تعیین نکرده بود که این تنبیه چیه. فقط بهش گفته بود اگر این $1500 رو در نیاری تنبیه خیلی بدی برات اتفاق میافته. دیگه بازش نکرده بود. کارلا همیشه آیدیایی نداشت این تنبیه چیه تا موقعی که براش اتفاق میافته. فت کارلا رو به شهرهای مختلف میبرد، به کازینوهای مختلف میبرد، به هتل‌های مختلف میبرد، مجبورش میکرد که این کار رو ادامه بده. باید میرفت با آدم‌ها صحبت میکرد، ارتباط برقرار میکرد و رابطه جنسی برقرار میکرد و اونا هم بهش یک پولی میدادن و کل این پول رو به فت تحویل میداد. یکی از همون روزایی که باید $1500 در می آورد میداد به فت، نتونست $1500 در بیاره و اون تنبیهی که فت ازش صحبت میکرد اتفاق افتاد. تازه اونجا کارلا فهمید این تنبیه یعنی چی. فت کارلا رو میبره توی یک اتاقی، به شدت کتک میزنه تا حدی که کارلا دیگه نیمه هوشیار شده بود. بعد شلوارش رو در میاره و شروع میکنه به کارلا تجاوز کردن. اونجا کارلا فهمید تنبیه اینه، اگر نتونه $1500 در طول روز در بیاره در حد مرگ کتک میخوره. ممکنه توی یکی از همین کتک ها جونش رو از دست بده، بهش تجاوز میشه. خیلی وقتها توی آگهی هایی که میفرستاد چیزهایی مینوشت که کارلا اصلا حاضر نبود انجام بده، خدمات جنسی، چیزهایی که واقعا کارلا اصلا نمیخواست بکنه اما خب مجبور بود دیگه چون فت نوشته بود. و وقتی که کارلا با اون آدم، با اون مردی که میخواست در ازای سکس پول بده، سکس رو بخره، وقتی با اون آدم میرفت مثلا توی رابطه، اون مرد بهش میگفت تو آگهی نوشته بودی این کارا رو میکنی، باید بکنی. اگر نمیکرد ممکن بود که اون آقا بهش پول نده. اگرم پول نمیگرفت خب از سمت فت مورد تجاوز و کتک قرار میگرفت. این وضعیت دردناک ادامه داره تا ما برسیم به یک روزی. توی یک منطقه‌ای بودن، اون منطقه کوهستانی بود و کارلا از زمان بچگی واقعا آرزوش بود که بره و اون کوه‌ها رو از نزدیک ببینه. مثلا یه بخش تپه مانند داشت، بره رو اون تپه و بتونه یه ویوی قشنگی داشت اون ویو رو ببینه. به فت میگه مثلا ما که نزدیک این تپه ها هستیم میای بریم من ویوی اینجا رو ببینم و فت هم قبول میکنه. یه مقدار باید پیاده روی میکردن، به یه حالت قله مانندی میرسن. خیلی منظره قشنگ بود. کارلا داشت لذت میبرد از دیدن منظره و یک خانومی میبینتشون، میبینه خب یک کاپلی کنار هم وایسادن و میره جلو میگه که اوه چقدر شما دوتا کیوتید، چقدر به هم میایید، بذارید ازتون عکس بگیرم. اما واکنش فت خیلی بد بود. واکنش فت باعث میشه که کارلا انگار به خودش بیاد. فت به اون خانوم میگه نه من با یه هو عکس نمیگیرم. اینجا به معنای مثلا من با یک فاحشه عکس نمیگیرم، یه همچین ترجمه‌ای داره اگه بخوام بگم. کارلا خیلی بهش برمیخوره. خب اون خانم هم بذاره شاک میشه و میگه من فکر می‌کنم شما دوست دختر دوست پسرید و میره. و کارلا خیلی ناراحت میشه. میدونید تا اون لحظه کارلا واقعا نمیدونست که فت بهش همچین نگاهی داره. فکر میکرد رابطه ما رابطه عاشقانه است. فکر میکرد این آدم منو دوست دختر خودش میدونه و این آدم هم دوست پسر منه. واقعا نمیدونست که فت داره به چشم یک سکس ورکر نگاه میکنه به کارلا. فکر میکرد فت
علاقه داره بهش، فکر میکرد تمام کارهایی که فت براش میکنه از سر عشق زیادیه که بهش داره. ولی در واقع فت داشت دون میپاشید. اون چند هفته اول که با کارلا حالتی رفتار میکرد که کارلا احساس میکرد من یک ملکم. در واقع نه، اصلا ملکه فت نبود. فت فقط داشت ظاهر سازی میکرد برای اینکه اعتماد کارلا رو جلب کنه و دیگه از اون به بعد شروع کنه از کارلا سوء استفاده کردن. خیلی دلش میشکنه، هیچی نمیگه. برمیگردن به هتلی که توی شهر کناری مثلا اونجا اقامت داشتن و کارلا منتظر یه فرصت میمونه. منتظر یک فرصتی بود که فت رو هم برای همیشه ترک کنه و بره. توی این پوینتی که هستیم گفتیم کارلا ماشین داره دیگه، اما کلیدهای ماشین کارلا همش دست فته، یا مثلا فت اگرم جای کارلا میخواد رانندگی کنه فت حتما باید کنارش باشه. یعنی توی این چندین ماهی که کارلا داره به اجبار برای فت کار میکنه یک ثانیه هم تنها نشده های همچین حالتی، یا اگرم تنها شده کلید ماشین رو فت همراه با خودش برده. یه چند روز کارلا وای میسته. توی یکی از همین روزا میبینه که فت کلید رو با بی‌دقتی گذاشته روی مثلا یه حالت کابینت مانندی، کمدی جایی. چرا؟ رفته بوده توی اتاق کناری تا با مثلا یه دختر دیگه حالا قول و قراری بذاره برای اینکه به عنوان سکس ورکر واسش کار کنه. کارلا از فرصت استفاده میکنه، سریع کلیدای ماشینشو برمیداره. کفش پاشنه بلند پاش بود، لباس مجلسی تنش بود، به خاطر اینکه قرار بود چند ساعت دیگه بره مشتری پیدا کنه برای فت. 3 طبقه پله رو تا پایین میدوه، سوار ماشینش میشه، گازشو میگیره و تا جایی که میتونست و بنزین داشت دور میشه. ولی خب فرار کارلا واقعا چیز راحتی نبود. توی این نقطه‌ای که هستیم کارلا مجدد درگیر اعتیاد شده. در واقع فت درگیر اعتیادش کرده که باز این هم یک الگوییه که ما زیاد میبینیم افرادی که دلال سکس هستن این کار رو میکنن برای زنها. وزنش کمتر از 45 کیلو شده بود. بدنش پر از کبودی و زخم بود، پر از واقعا مثلا میدونی چجوری بگم، قفسه سینه‌اش یه بار کاملا خورد شده بود. اینا همه چجوری براش اتفاق افتاده بود؟ به خاطر کتک هایی که از فت خورده بود، به خاطر تجاوز هایی که شده بود، یا بیشتر کتک ها. ولی براش مهم نبود. داشت با تمام این آسیب های فیزیکی و روانی که از سمت فت بهش وارد شده بود فرار میکرد. چندین و چند ساعت رانندگی میکنه. وقتی که دیگه خیالش راحت میشه الان فاصله خیلی زیادی با فت دارم، یه جا میزنه بغل، با همسرش تماس میگیره، شروع میکنه گریه کردن و همون اولای صحبتش بود که پیام‌های تهدیدآمیز فت بهش شروع میشه. پیام‌هایی که واقعا خون تو رگای کارلا منجمد شد، پیام‌هایی که نمیتونست نادیدشون بگیره. فت تهدیدش کرده بود، براش نوشته بود ببین اگر برنگردی دخترت که الان 5 سالشه و داره توی فلان لوکیشن زندگی میکنه و این لوکیشن رو درست هم گفته بود، میارم و اون بلاهایی رو سرش میارم که تا الان سر تو آوردم و سر خیلی از زنهای دیگه خودت دیدی. پس اگر دلت نمیخواد دختر 5 سالت از 5 سالگی وارد این بیزنس شه، خودت با پاهای خودت برگرد پیش من. این تهدید بدترین تهدیدی بود که کارلا میتونست از یک نفر بشنوه. فت میدونست نقاط ضعف کارلا بچه هاشن و صاف هم دست گذاشته بود روی همون موضوع. بدون لحظه‌ای درنگ حرفش رو استاپ کرد با همسرش و تماس رو قطع کرد. تصمیم گرفت که اوکی، من برای اینکه از دخترم از بچه هام بتونم مراقبت کنم راه دیگه ای ندارم جز اینکه باز برگردم پیش فت. از اون طرف کارلا نمیتونست به پلیس زنگ بزنه. حکم بازداشت داشت، قبلا زندان رو تجربه کرده بود. زندان که مثلا توی بازداشتگاه رفته بود و توی ذهنش زندان، خود زندان رفتن یه چیز خیلی افتضاح تری بود از اون چیزی که توی اون لحظه داشت تجربهش میکرد و خب واقعا دوست نداشت. یعنی حاضر بود حتی زیر زور فت یا هر شخص دیگه‌ای باشه اما پاشو توی زندان نذاره. خیلی از زندان میترسید. بعدها به این نتیجه رسید که من خیلی اشتباه کردم، همون موقع پلیس رو خبر نکردم. اما خب ذهنم خیلی به هم ریخته بود، توی یک تاریکی عمیقی گیر کرده بودم و اصلا نمیتونستم درست تصمیم بگیرم. از زندان، از پلیس برای خودم یک غول ساخته بودم. حالا درست شرایط توی زندان هم شرایط راحتی نیست، ولی نمیشه گفت واقعا سخت‌تر از شرایطیه که کارلا در حال حاضر داره تجربهش میکنه.
یوترن میکنه، برمیگرده، رانندگی میکنه به سمت فت. اما قبل از اینکه پیش فت برسه برای همسرش یک پیامی میذاره. براش مینویسه که هر چیزی که شد از دخترمون محافظت کن. خب کارلا چند ساعت رانندگی کرده بود که دور شه از فت، یعنی الان باز چند ساعت طول میکشه تا نزدیک فت شه دیگه. و فت که اینو نمیدونه، فت فکر کرده بودش که کارلا نمیخواد برگرده و تهدیدش رو جدی نگرفته. برای همین چیکار میکنه؟ همون موقع شروع میکنه به فرستادن یه سری عکس از بچه‌های کارلا. این عکس‌ها چه عکسایی بود؟ توی اماکن عمومی گرفته شده بود. مشخص بود که مثلا فت توی این چند ماهی که با کارلا در ارتباط بوده یه کسی رو گذاشته بوده، چون خودش که همش پیش کارلا بود، یه کسی رو مثلا اجیر کرده بود، گذاشته بود، بهش پول داده بود که برو و از این آدم‌ها عکس بگیر برای روز مبادات داشته باشم. یعنی قشنگ میدونست که خونه همسرش کجاست، قشنگ میدونست که بچه‌های کارلا کجا هستن، کجا میرن، به چه مدرسه‌ای میرن و این عکس‌ها واقعا ترسناک بود برای کارلا. به علاوه اینکه کارلا این موضوع رو میدونست فت با آدم‌های خطرناکی در ارتباط‌های خطرناکی داره و اگر بخواد یه کاری رو بکنه میتونه بکنه بدون اینکه حتی پای خودش خیلی گیر باشه. برگشت، اما شرایطش خیلی بدتر و سخت‌تر شد. بعد از اینکه دوباره کلی تنبیه شد به خاطر این ترک کردن فت، سهمیه روزانش از $1500 تغییر کرد به روزی $2500 و خب این خیلی سخته. کارلا همینطوری روزی $1500 رو هم به سختی میتونست چندین و چند بار برای دریافت برای درآوردن $1500 ببینید کارلا باید رابطه جنسی برقرار میکرد. الان باید میشد $2500 و این یعنی تعداد رابطه های جنسی کارلا باید خیلی بیشتر میشد در طول روز تا به این مبلغ برسه. و فقط همین نبود، فت برای کارلا غذا نمیگرفت، اجازه نمیداد غذا بخوره. مهم نبود داره از $1500 بیشتر پول در میاره، ولی خب واقعا یه روزایی نمیتونست به $2500 برسه. به شدت تنبیهش میکرد، کتکش میزد، بهش تجاوز میکرد. تمام مدت فقط به کارلا مواد میداد، یعنی یک دوره کارلا همش های بود، همش روی مواد بود و دلیل اصلش هم این بود، یعنی چیزهایی به کارلا میداد، مواد مخدری میداد که خوابالودش نکنه، برعکس بیدار نگهش داره که بتونه مدام مثل یک ربات، آخه ربات هم آدم باید بزنه به شارژ، نمیدونم مثل چی بگم، باید نان استاپ کار میکرد. توی این چند روزی که ما هستیم چندین و چند بار همسر کارلا باهاش تماس گرفته بود، کارلا جوابش رو نداده بود باز از ترس فت و خب همسرش خیلی نگران شده بود دیگه. از اون مثلا دید بعد از چندین و چند ماه کارلا باهاش تماس گرفته، بعد حالا تماسی که گرفته برگشته گفته مواظب بچه‌هامون باش، خیلی میترسه و چی کار میکنه؟ یه کار خیلی هوشمندانه‌ای میکنه، با پلیس تماس میگیره، ماجرا رو میگه و پای DPS به این پرونده باز میشه. DPS میشه نیروی امنیت عمومی، مخففش همچین چیزی میشه به فارسی. وظیفه‌شون این بود که بیان کارلا رو پیدا کنن. میاد متن‌های کارلا رو به DPS نشون میده، میگه که این مثلا مشخص بود که خب کارلا واقعا از چیزی ترسیده. با این چیز نشون میده که ببینید کارلا خودش به صورت داوطلبانه با این آدم الان کار نمیکنه، کارلا گیر کرده پیش این آدم. چون خب حالا یه کسی که خودش داوطلبانه بخواد مثلا توی همچین چی میگن شرایطی کار بکنه، درسته که قانونی نیست، اما باز طرف خودش داوطلبانه داره اون کار غیر قانونی رو میکنه. خیلی فرق میکنه با کسی که مثل کارلا انگار گروگان گرفته شده. حالا الان DPS دنبال پرونده کارلا، دنبال پیدا کردنشه و ما برگردیم به کارلا ببینیم کارلا داره چیکار میکنه. کارلا داره توی یک هتل با فت زندگی میکنه. تمام چیزهای با ارزشش رو فت ازش گرفته بود، مثلا چند تا تیکه طلایی که داشت، طلاهایی که در طول زندگی همسرش براش خریده بود و حتی حلقه ازدواجش، اینا همه رو فت ازش گرفته بود. اما به طرز عجیبی یه گردنبند صلیبی داشت که این گردنبند هم خیلی دوست داشت. اونو فت یادش رفته بود یا حالا متوجهش نشده بود و ازش نگرفته بود. این گردنبند هم هدیه چند سال پیش همسرش بهش بود، برای سالگرد ازدواجشون واسه کارلا گرفته بود. یه شب کارلا توی وان آب داغ دراز کشیده بود، چون آب گرم، آب داغ تنها چیزی بود که میتونست درد استخوان‌های شکسته و بدن کبودش رو کمتر کنه.
همینطوری که دراز کشیده بود داشت به خودش فکر میکرد، به همه چیز فکر میکرد، از بچگیش، از اینکه چه چیزهایی رو پشت سر گذاشته، چقدر زندگیش سخت بوده، چه تصمیمهایی رو مجبور شده به اجبار بدون اینکه میل خودش باشه بگیره. از همون میاد بیرون، شروع میکنه به زیر و رو کردن وسایلش و اونجا تازه چشش میفته به این گردنبند صلیبه که بهتون گفتم یادش رفته بود ازش بگیره. یه دعای کوتاهی پشت این گردنبنده حک شده بود، مثلا یک دعایی از بخش انجیل. وقتی که این گردنبند رو میبینه، اون دعا رو میخونه، یهو ناخودآگاه یاد دخترش میفته. یاد این میفته که یه شب پیش دخترش بوده، دخترش داشته کابوس میدیده، میره بغلش میکنه، بوسش میکنه، همین گردنبند رو میندازه دور گردن دخترش، بهش میگه که عزیزم وقتی که خدا باهاته هیچ چیز بدی نمیتونه بهت آسیب بزنه. و تا اینجا کارلا خودش ارتباط خاصی با خدا نداره، اما خب این حرف رو به دخترش زده بود برای اینکه آرومش کنه. ترکیب تمام این چیزها، خسته شدن کارلا، اینکه یهو این گردنبند رو اتفاقی پیدا میکنه، بعد یاد دخترش میفته، اون حال و هوایی که بعضی وقتا نوشته های معنوی و مذهبی میتونه به آدم ها بده، باعث شد که یه ذره به سقف نگاه کنه، حالتی که مثلا انگار خدا اونجاست و میگه که دیگه نمیتونم این وضعیت رو تحمل کنم. یه حالتی که خدایا کمکم کن، من گیر افتادم. و چند روز بعد وقتی که از هتل میاد که بیاد بیرون، نیروهای پلیس، همون نیروهای DPS بهش حمله میکنن و کارلا با خوشحالی تمام لوازمش رو زمین ول میکنه، با زانو میشینه رو زمین، دستشو میذاره پشت سرش و با خوشحالی و شوق میگه شما زندگی منو دارید نجات میدید. و تصورش این بودش که خب آره مثلا نگاه، من اون روز گفتم که خدا رو دوباره پیدا کردم و اینا و خدا هم واقعا به داد من رسید، من کمک خواستم، خدا DPS رو فرستاد، ولی خب واقعیتی نیست دیگه. ما میدونیم به خاطر خود پیام هایی که برای همسرش فرستاده بود، همسرش کار عاقلانه ای از چند وقت قبل انجام داده بود، قبل از اینکه حالا تو خدا رو پیدا کنی، و به پلیس گفته بود و DPS چند هفته بود دنبال این بودن که فت و کارلا رو بتونن پیدا کنن تا کارلا رو نجات بدن. کارلا رو منتقل میکنن به بیمارستان چون وضعیتش واقعا وضعیت افتضاحی بود. حالا سوای زخم‌ها و کبودی‌ها و وضعیت ظاهری خیلی واقعا ناجور، میفهمن چند تا از دنده‌هاش شکسته. برای دکترها وقتی کارلا میرسه بیمارستان خیلی عجیب بود که تو چطوری با این دنده های شکسته، با این وضعیت اصلا زنده موندی. ببینید انقدر وضعیتش بد بود که استخونهاش تا حد خیلی زیادی به اعضای داخلی بدنش نزدیک شده بودن و هر لحظه ممکن بود که اعضای داخلی بدنش رو پاره کنن. حالا سوای تمام تروماها و ترس‌ها و آسیب‌های فیزیکی و روانی که کارلا دیده بود، مبتلا به استیتی هم شده بود. استیتی میشه بیماری هایی که مربوط، بیماری های مقاربتی، بیماری هایی که از رابطه جنسی به وجود میاد و واقعا وضعیتش خیلی خراب بود. جوری بودش که اصلا تو چشم هیچ کس نمیتونست نگاه کنه، تو چشم دکترا نمیتونست نگاه کنه، نمیتونست با آدم ها حرف بزنه، دهنش رو باز میکرد که کوچکترین جوابی رو بده میزد زیر گریه. خیلی حالش بد بود. چند روز توی بیمارستان بود. درمانهای اولیه‌اش که تموم شد، همسرش میاد دنبالش و میبرتش خونه مادر کارلا. کارلا الان فکر کرده بعد از تمام این ماجراها به یک نقطه امنی رسیده و قراره که دیگه دردسری توی زندگی براش به وجود نیاد، اما خب متاسفانه قرار نبود اینجوری بشه. میره خونه مادرش دیگه، به خاطر اینکه حالا خودش خیلی حالش بدتر از اون چیزی بود که بتونه بره خونه با همسرش و چند تا بچه زندگی کنه. میگفت من نمیتونم مادر خوبی در حال حاضر براشون باشم. میره چند وقت با مادرش زندگی کنه. مادرش هنوز با همسرشه، یعنی با ناپدری کارلا داره زندگی میکنه و اون محیط، اون که دوباره مادرش رو با ناپدریش دید، اخلاق و رفتارهای ناپدریش، تیکه هایی که مینداخت، صحبت هایی که میکرد، باز دوباره حال کارلا رو بد کرده بود. ناپدریش از این حالتهایی بود که یک سر فلش بک میزد به زمان قدیم، یک سر این حرفایی میزد که دیدی گفتم نباید فلان کارو بکنی، من بهت گفته بودم نباید فلان تصمیم بگیری، اگر فلان کارو نمیکردی الان مثلا اینجوری نبودی. میدونید حرفهایی که
اگر و اما و شاید و اینا رو میگن کاشتیم جاش برگ چغندر در اومد. خب حالا تو فردا صبح بگو چی تغییر میکنه؟ زمان برمیگرده به عقب و تصمیم های این آدم مثلا عوض میشه یا دیگه توی سری شرایط قرار نمیگیره؟ نه دیگه، تو فقط داری زخم این زن رو تازه تر میکنی، نمیذاری خوب شه، هی داری روی این زخم نمک میپاشی، آب لیمو میپاشی، روشو میخراشی، نمیذاری بهبود پیدا کنه. و همین جوری هم شده بود. علاوه بر اون هر موقعی که ناپدریش رو میدید تمام اون خاطرات تلخ بچگی میومد جلوی چشش. اون روزهایی که ناپدریش با مادرش با هم میرفتن توی اتاق مواد مصرف میکردن، یک سر دعوا میکردن و خب تمام خاطرات بچگی کارلا با مادر و پدرش شامل همین، مادر و ناپدریش در واقع شامل همین چیز میشه. به یه جایی میرسه که دوباره میبینه من باید فرار کنم، من باید این شرایط فرار کنم، من نمیتونم با مادر و ناپدریم زندگی کنم. و همسرش میفهمه، همسرش متوجه میشه و این بار زنگ میزنه به پلیس. زنگ میزنه میگه همسر من میخواد مجدد فرار کنه و میخواد مثلا حالا احتمالا دوباره بره سمت فت و همچین داستانهایی. برای همین پلیس میاد و کارلا رو دستگیر میکنه. میدونید یه همچین حالتی به پلیس میگه که همسرم میخواد فرار کنه بره با باندهای خلاف، بره مثلا به اونا دوباره برگرده و خب یه جورایی میفروشه کارلا رو. ما الان سال 2016 هستیم و توی سال 2016 هیچ برنامه حمایتی یا جای امنی برای زنهایی با شرایط کارلا وجود نداشت. این مسائل اصلاً مثل الان مطرح نشده بود. اصلا کسی به این چیزها توجه نمی کرد. بعد از تماس همسرش با پلیس میان کارلا رو دستگیر میکنن، میندازنش زندان و یکی دیگه از کابوس هایی که واقعا برای کارلا دوست داشت هیچ وقت تجربه نکنه و زندان رفتن بود واقعی میشه. 7 ماه رو توی زندان میگذرونه به خاطر جراحات و وضعیت روانی خیلی خیلی بدش. 3 هفته تمام فقط توی سلول انفرادی بود. خب ما میدونیم سلول انفرادی باز دوباره چقدر از نظر روانی میتونه روی آدم ها تاثیر بد بذاره. تمام این تایمی که کارلا زندان بود همش گریه میکرد، لرزه های بی اختیار روی بدنش داشت، نمیتونست جلوی لرزشش رو بگیره یا خیلی جاها خشم بیش از حد داشت، ناخودآگاه فریاد میزد. خیلی وضعیت روانیش به هم ریخته بود. 7 ماه تموم میشه، کارلا از زندان میاد بیرون. دیگه الان حالتی بودش که باید برم خونه و با همسرم و بچه هم زندگی کنم. اما این کارلا دیگه واقعا اون آدم سابق نیست. زخم‌های روانی و جسمی عمیقی که تا اینجا تجربه کرده نه تنها باهاش مونده بودن بلکه بدتر و بدتر هم شده بودن. ببینید تا اینجا کارلا هیچ درمانی به جز حالا یه سری درمان‌های جزئی فیزیکی، هیچ درمان روانی براش صورت نگرفته و برعکس هی داره یه سری اتفاقاتی هم براش میفته که هی وزنه سنگین‌تر میکنه روان این زن رو. برسیم به 4 اکتبر سال 2017. کارلا جوری میشه که میگه خب من اگه بخوام دوباره فرار کنم که پلیس دستگیرم میکنه. حتی اگر نخوام برم سراغ مثلا باندهای خلافکاری یا همچین چیزی که اصلا هدفش هم این نبود، این حرف بود که همسرش به پلیس زده بود. باز دوباره پلیس روی من زومه. این وضعیت هم که نمیتونم تحمل کنم. به یه پوچی میرسه. میگه منم مدرک تحصیلی دارم، نه توی زندگیم دستاوردی داشتم، چرا من اصلا توی این دنیا دارم نفس میکشم، چرا زنده‌ام و من دیگه باید زندگی خودم رو تموم کنم. یه سری قرص ضد اضطراب از پزشک گرفته بود به خاطر حال خیلی بدی که داشت و خب این بسته قرص پر بود. کل این قرص ها رو میخوره به امید این که بمیرم. همون موقع که آخرین قرص ها رو داشت میخورد تلفنش زنگ میزنه. یکی از دوستاش پشت خط بود، دوست که با این آدم از طریق خدمات حمایتی مثلا قربانیان توی همچین مرکزی کار میکرد با کارلا آشنا شده بود. بهش زنگ میزنه، کارلا تلفن رو پاسخ میده، دیگه حالت نیمه هوشیار بود و خب این آدم ازش میپرسه، باز ما از این آدم اسمی نداریم، مثلا خانم یا آقا، این آدم ازش میپرسه که مثلا کارلا چرا صدات یه جوری شده؟ میگه من دیگه میخوام به زندگیم پایان بدم، انقدر قرص خوردم. و فکر میکنید این آدم چیکار میکنه؟ هر کس تو این شرایط باشه بلا استثنا تلفن رو قطع میکنه و با آمبولانس و کمک فوری و اینجور چیزا تماس میگیره. این آدم پشت خط میمونه و شروع میکنه برای کارلا دعا کردن. کارلا بعد از اینکه دعا کردن اون آدم رو میشنوه تلفن رو قطع میکنه، یهو شروع میکنه به گریه کردن، از این گریه هایی که دست خودش نبود و نمیتونست متوقفش کنه.
اشکاش واقعا مثل این کارتونا هست، مثلا اینجوری طرف اش همینجوری از چشش میبازه. میگه کل فرش اتاقها واقعا خیس شده بود یه قسمتیش، انقدر که من گریه کرده بودم. و خب خوابش میبره، بعد از چند ساعت چشماش رو باز میکنه و به طرز عجیبی نمرده بود و این قرص ها فقط یک اثر خواب‌آوری شدید براش داشت. خیلی عجیب بود که چطور این همه قرص نکشتتش و خودش باورش اینه که خدا کمک من کرده، ولی خب من اینو قبول ندارم. اسم قرص ها رو ذکر نشده بود، اگر ذکر میشد و میزان دوزی هم که خورده بود و من میدونستم بهتون علمی میگفتم که چرا این قرص ها اثر نکرده، اما خب به هر حال قرص ها اونقدی قوی نبوده که اثر کنه و جونش رو از دست نداده بود. اما خودش باورش اینه که اون روز خدا من رو نجات داد، انگار یک سیلی تو گوشم زد و به هم گفت نه کارلا، تو هنوز کار توی این دنیا تموم نشده و نباید بمیری. فرداش برای اولین بار بعد از این چند ماهی که زندان بوده، از زندان اومده بیرون و همش خودش رو توی خونه حبس کرده بود، از خونه میزنه بیرون به تنهایی. یه جوری شده بود که دیگه حتی از بیرون رفتن از خونه هم میترسید. این رو هم در نظر داشته باشید. میره توی یه رستورانی که قبلا اونجا کار میکرد، درخواست میده، میگه من میتونم دوباره اینجا کار کنم، قبولش میکنن، دوباره اونجا مشغول به کار میشه و از همونجا زندگیش رو از نو میسازه. 1 ماه از این ماجرا میگذره و از یک سازمانی میان سراغ کارلا، بهش میگن که توی یک کنفرانسی میای واسه ما صحبت کنی به عنوان یک بازمانده. کارلا میگه که آره چرا که نه، حتما. حال بازمانده چی؟ میگن که این کنفرانس مربوط به قاچاق انسانه، به قاچاق انسان و سکسه. کارلا اینجوری بود که قاچاق انسان و سکس یعنی چی؟ منظورتون رو نمیفهمم. میگه قاچاق انسان و سکس که به من ربطی نداره، مثلا نمیدونم این اصطلاحی که دارید به کار میبرید یعنی چی. کارگاهی که روی پرونده کارلا کار کرده بود باهاش تماس میگیره. خب اونا میگن دیگه، میرن به این کارگاهه میگن، یعنی به شک میافتن، میگن که مگه این بازمانده هیومن ترافیکینگ و سکس ترافیکینگ و اینا مگه نبودش؟ یعنی به ما اطلاعات اشتباه داده کارگاه پروندهش. و با کارگاه تماس میگیرن، کارگاه میگه نه درسته، عجیبه که اصطلاحشو نمیدونه و این کارگاه با خود کارلا تماس میگیره، زنگ میزنه بهش میگه کارلا دلیل این که ما ازت، حالا ما که مثلا اون سازمانه ازت خواسته که بری براشون صحبت کنی به عنوان یک بازمانده از قاچاق سکس، اینه که ما اون مرده رو دستگیر کردیم. کارلا خیلی تعجب کرده بود، حرفای این کارآگاه رو اصلا نمیفهمید، حتی عصبانی شده بود و میگفت یعنی چی که اونو دستگیر کردید؟ شماها دارید به خاطر اینکه من حالا دوباره مثلا 6-7 ماه افتادم زندان یکی دیگر رو دستگیر میکنید؟ این منصفانه نیست. و کارآگاه فکش افتاده بود رو زمین. میگه که کارلا ما این مرد رو به خاطر به جرم قاچاق انسان و قاچاق سکس دستگیر کردیم. و باز کارلا حرفی نداشت بزنه، نمیدونست این اصطلاح اصلا یعنی چی. کارآگاه بهش میگه که ببینم اصلا میدونی قاچاق انسان و قاچاق سکس یعنی چی؟ معنی این کلمات رو میدونی؟ و اونجا بود که کارلا تازه متوجه شد تمام این مدت توی چرخه قاچاق سکس بوده و اصلا خودش هم از این موضوع هیچ اطلاعی نداشته. بعد از اینکه تماسش رو قطع میکنه با اون کارآگاه، شروع میکنه به تحقیق کردن راجع به این موضوع. خیلی تحقیق میکنه، یعنی اصلا کار و زندگیشو میذاره کنار و ریسرچ راجع به این موضوع رو شروع میکنه و میفهمه که تازه مفهوم قاچاق انسان یا قاچاق سکس یعنی چی. میفهمه تمام چیزهایی که اون مدت تجربه کرده بوده فقط محدود به اون دوره وحشتناک نبوده، یعنی فقط همون تایمی که با اون مرده بوده، نه، حتی دوران کودکیش. میفهمه اینا همه بخشی از این چرخه بوده، همه اینا دست به دست هم داده تا کارلا وارد همچین محیطی بشه. میفهمه قاچاق انسان فقط به معنای فروش اجباری بدن نیست. این موضوع شامل زور، فریب، سوء استفاده روانی هم میشه. خیلی از زنایی که کارلا بعدها باهاشون صحبت میکنه 3 تجربه مشترک داشتن: سوء استفاده جنسی در کودکی،
اعتیاد به مواد مخدر و داشتن سابقه کیفری. بچه‌های بی سرپرست بودن، فراری بودن، افراد بسیار آسیب پذیر بودن توی جامعه و اینا همیشه بیشتر و بیشتر در معرض قاچاق شدن سکس و یا حتی خودشون، شخص خودشون، انسان قرار میگیرن. چون وقتی هیچی نداری باید با یه چیزی بالاخره پرداخت کنی دیگه. وقتی پول نداری بدنت میشه ارزشت. کارلا تازه فهمیده بود که چطور تمام این مدت ذهنشویی براش اتفاق افتاده بود و در واقع خودش نبود که داشت این انتخاب‌ها رو میکرد. در واقع به خاطر آدم‌های اطرافش انتخاب دیگه‌ای نداشت، راه دیگه‌ای نداشت. اما اصلا یکی از سیاست‌های قاچاقچی‌ها همینه. جوری با شما رفتار میکنن که انگار شما خودتون انتخاب اشتباه رو کردید، در صورتی که شما رو توی اون محیط قرار میدن و جز اون چاره دیگه ای نداری. کارلا چندین بار تلاش کرده بود از دست فت فرار کنه، ولی خب فت نذاشته بود. اما جوری رفتار میکرد حالتی که انگار تو خودت چسبیدی به من، تو خودت دوست داری این کار رو انجام بدی. و خیلی این بخش پرونده برای من دردناک بود. بعد از سالها سوء استفاده‌ای که ازش کرده بودن، حتی نمیدونست وارد چرخه قاچاق انسان و سکس شده. کارلا میره اون روز توی اون کنفرانس صحبت میکنه، تجربیاتشو میگه، حتی این موضوع رو میگه که مثلا اصطلاح مثلا هیومن ترافیکینگ و سکس ترافیکینگ و اینا رو اصلا نمیدونستم. و بالاخره از اون سالهای تاریک میتونه عبور کنه، میتونه زندگیش رو تغییر بده. پسرش الان بزرگ شده، دانشجوه، داره توی یک دانشگاهی درس میخونه. رابطش با پسرش نمیتونم بگم خیلی عالیه، چون خب بالاخره پسرش هم سنش خیلی کم بود که مادرش خونه نبود، بالای سرش نبود، پیشش نبود و حتی یک سری از اتفاقها و تراماها رو پسرش هم پشت سر گذاشته، که مثل همون مردکی که تجاوز کرده بود به پسرش وقتی پسرش فقط 4 سالش بود. خب پسرش هم مثل مشکلاتی داره، اما خیلی دارن تلاش میکنن که این رابطه رو بتونن حفظ کنن. یعنی کارلا اینجوریه که من دوست ندارم رابطه‌ام با پسرم رو مثل نوعی که رابطه خودم با مادرم خراب شد با پسرم از دست بدم. همیشه میگه پسر من الان داره دانشگاه میره. پسری که به من برگشتن گفتن، خالم برگشت به من گفت اگر این پسر رو از بین ببری من تو رو تو خونم راه میدم. من پسرم رو از بین نبردم و الان پسرم داره میره دانشگاه. فت رو گفتیم دستگیر کرده بودن دیگه، فرار میکنه، حتی در حدی میشه که اسمش توی لیست 10 نفره برتر تحت تعقیب قرار میگیره توی ایالت تگزاس و بالاخره دستگیرش میکنن مجدد و بهش 30 سال حکم میدن، هم به خاطر فرارش هم به خاطر قاچاق انسان و قاچاق سکسی که انجام میداد. در حال حاضر زندانه و داره دوران حبسش رو میگذرونه. کارلا با کمک بقیه مرکز حمایتی رو انداخته، به بازمانده های قاچاق انسان کمک میکنه. جایی که افتتاح کرده 12 تا تخت داره برای زنایی که شرایط مشابهی مثل زمان قدیم خودش داشتن. داره روی یک پروژه‌ای کار میکنه مخصوص زنایی که درگیر با مشکلاتی هستن که مشابه به همین چیزایی که کارلا خودش تجربه کرده و حتی مجبورن مثلا بچه‌هاشون رو از دست میدن و سازمان حمایت از کودکان میخوان بچه‌هاشون رو ازشون بگیرن. اعضای شورای رهبری بازماندگان قاچاق انسان میشه توی دفتری که توی ایالت تگزاس هست. به عنوان مشاور بازمانده برای اداره امنیت داخلی آمریکا شروع میکنه به کار کردن. خیلی ویدیوهای آموزشی درباره قاچاق انسان میسازه. توی کلاس‌های آموزشی شرکت میکنه، کلاس‌های آموزشی که برای پلیس ها تو سراسر تگزاس گذاشته بودن. میاد توی اون کلاس‌ها به پلیس ها یاد میده، چون که باورش این بود خیلی وقت‌ها ببینید کارلا رو بارها دستگیر کردن، اما به عنوان یک مجرم، به عنوان یک فراری، به عنوان یک کسی که مثلا توی خیابونه یا داره تن فروشی میکنه یا هر چی، نه به عنوان یک کسی که قربانیه. باورش اینه که پلیس ها از ابتدا آموزش ندیدن برای این چیزها. وقتی آموزش ندیدن از کجا حتی میتونستن تشخیص بدن که من درگیر قاچاق سکس و قاچاق انسان شدم، خودم خبر نداشتم، پلیس ها هم خبر نداشتن. برای همین شروع میکنن یه سری کلاس‌های آموزشی برای پلیسا گذاشتن و کارلا این آموزش‌ها رو به پلیس‌ها میداد. تو این آموزش‌های پلیسا یاد میداد که چطوری باید با زنایی مثل خودش مصاحبه کنن، چطور باید از چه نشونه‌هایی بفهمن که یک زنی تحت خطر حالا مثلا قاچاق سکس و انسان هست یا نه، چه نشونه‌هایی داره.
میگه که من وقتی بیمارستان بودم و درباره تمام چیزهایی که برام اتفاق افتاده بود حرف میزدم، همه روی من نگاه سرزنش آمیز داشتن. من حتی نمیدونستم تقصیر خودم نیست. حالتی بودم که نه، تقصیر خودمه که من الان روز و روزگارم اینجوری شده. پلیسا توی کیفش مواد پیدا کرده بودن، حکم بازداشت بهش داده بودن و میدونست که باید مثلا ممکنه برای مدت طولانی بره زندان. ولی خب هیچ وقت هیچ کدوم این پلیسا نپرسیدن که اصلا این مواد چرا مثلا توی کیف توئه. آیا تو داری به اجبار مثل یک واقعا اسلیو، مثل یک برده داری برای کسی کار میکنی؟ خود کارلا میگه بزرگترین درسی که گرفتم اینه که خیلی از زنایی که توی این چرخه گیر میکنن فکر میکنن که خودشون این انتخاب ها رو کردن، در حالی که به هیچ عنوان انتخاب خودشون نبوده توی این مسیر بیافتن و فقط تحت فشار و سوء استفاده قرار گرفتن. توی یک مصاحبه ای ازش میپرسن که الان وضعیتت چطوریه با همسرت؟ میگه که داریم با هم زندگی میکنیم، روزهای خوب داریم، روزهای سخت داریم. همسرم دوباره من رو قبول کرد که یعنی با هم زندگی کنیم، یعنی میگه با بزرگواری من رو قبول کرد. ما خیلی سختی کشیدیم تا اینجا. خب یه سری چیزا بینمون نمیتونه هرگز درست شه، هرگز فیکس شه. من هنوز هم که هنوزه دارم با این تروماهام کنار میام. اما وقتی به دخترم نگاه میکنم، یکی از بچه‌هاش دختر 13 ساله است، میگه که وقتی به دختر 13 سالم نگاه میکنم خوشحالم که جاش امنه، داره برای خودش کلاسای تئاتر میره، درسش رو میخونه، توی یک خونه امنی داره با مادر و پدرش بزرگ میشه و این بچه نیاز نیست چیزهای افتضاحی که من تجربه کردم رو پشت سر بذاره و تجربه کنه. خوشحالم که دارم به دخترم یک زندگی امنی رو میدم. کوچکترین پسرش هم توی مدرسه، حالا سوای این که درسش خوبه، خیلی خوب فوتبال بازی میکنه، خیلی خوب داره پیش میره، جلو میره و خب بچه هاش حالتی هن که شدن افتخارش، شدن امیدش توی زندگی. دوباره توی اون مصاحبه یه جای دیگه ازش راجع به اون دوران تاریکی که گرفت افتاده بود میپرسن. میگه که من اون زمان اوایل چند ماه اولی که با فت آشنا شده بودم یه سری کارها رو میکردم چون واقعا باورم این بود که این آدم منو دوست داره و خب من از بچگی از محبت محروم بودم، حاضر بودم هر کاری بکنم فقط و فقط برای اینکه یک نفر کمی به من محبت کنه، کمی دوستم داشته باشه، بغلم کنه، بهم بگه که همه چیز درست میشه، نگران نباش، من پیشتم، من دوستت دارم. و فت داشت این چیزها رو به من نشون میداد و من باور میکردم. نمیدونستم اینو الکیه، نمیدونستم داره دور میپاشه. کارلا میگه عشق بزرگترین نیازی بود که من و خیلی های دیگر رو به این مسیر کشونده. در واقع بگیم نبود عشق بهتره. راجب پدرش ازش میپرسن، میگن که مثلا چرا هیچ وقت صحبتی از پدر واقعی نکردی؟ و میگه که چون من اصلا پدر بیولوژیکالم رو هیچ وقت ندیدم، نمیشناختم، مادرم هم نمیشناختش. مادرم یک زنی بود که اون زمان درگیر اعتیاد بود، تمام مدت های بود، فقط داشت مواد مخدر مصرف میکرد و اصلا خودش هم یادش نبود که من حاصل ارتباطش با کدوم یکی از مردهایی هستم که حالا وقتی های بوده مثلا باش رابطه جنسی برقرار کرده. راجب خالش میگه خالم زن خوبی بود، به من خیلی جاها کمک کرد، اما اون زمانی که اون پاکت سیگار رو دید من از سیگاراش کش رفتم، واقعا میتونست جور دیگه ای ریاکشن نشون بده، واقعا میتونست یه دونه بزنه تو گوشم. حداقل نهایتش اینه. خیلی اوور ریاکت کرد، منو برداشت، کلا گفت برو دیگه با آمانت زندگی کن و من مسیر زندگیم از اونجا کلا تغییر کرد. شاید اگر یک مقدار تنبیه مناسب تری رو برای حالا یه پاکت سیگار پیدا کردن برای من در نظر می گرفت، من هیچ وقت توی هیچ کدوم از اون مسیرها نمی افتادم. میگه به جاش خاله من تصمیم گرفت بدترین تنبیه رو واسم در نظر بگیره. منو رها کرد، جلوی در خونه مادرم گذاشت و بهم گفتش که برو از این به بعد با مادرت زندگی کن تا بفهمی فقر واقعی یعنی چی. و کارلای 11 ساله از اونجا به بعد زخم‌های زندگیش شروع میشه همونجوری که براتون تعریف کردم. اون زن همسایه اولین کسی بود که توی زندگی کارلا بهش عشق نشون داد. ببینید تا اون لحظه نه مادر خودش، نه خالش و نه هیچ کس دیگه‌ای به کارلا هیچ عشقی نشون نداده بود، اما اون زن مثلا کارلا رو بغل میکرد، بوسش میکرد، بهش ابراز علاقه میکرد. درسته که هدفهای خیلی تاریک‌تری داشت، ولی کارلا بچه بود، اون که این چیزا رو نمیدونست. رفتار اون زن توی سن 11-12 سالگی کارلا باعث شد که کارلا به اشتباه باور کنه عشق در زندگی یعنی رابطه جنسی.
اگر که مردی حاضر باشه به خاطر رابطه داشتن با من بهم پول بده، یعنی واقعا منو دوست داره و این نشونه بدی نیست. این مثلا نمیتونه چیز بدی باشه. میگه من هنوزم که هنوزه معنی واقعی عشق رو، مفهوم واقعی عشق رو نمیدونم چیه. احساس میکنم هنوز نتونستم تو زندگیم اون عشقی که همه ازش صحبت میکنن رو تجربه کنم، با اینکه الان با همسرم داریم زندگی میکنیم، ولی خب خیلی وقتها هنوز با هم به مشکل میخوریم. همسرم خیلی جاها اینجوریه که فکر میکنه من دیگه این تراماها رو همه رو پشت سر گذاشتم، چون الان یک زن موفقی هستم، جایی مشغول به کارم، دارم به بقیه بازمانده‌ها کمک میکنم، ولی خب همچنان خیلی وقتها دچار حمله های عصبی میشم، اضطراب شدید میاد سراغم، هنوز من تحت درمان روانی هستم و همسرم میاد بهم میگه کارلا بس، الان سالها گذشته، از این قضایا مثلا بکش کنار، از این قضایا بگذر. و جواب من فقط بهش یه چیزه، میگم چطور میتونم از یک عمر تراما بگذرم؟ من از زمانی که چشممو باز کردم تو این دنیا اومدم تا همین چند سال پیش فقط و فقط زندگیم توی، نمیدونم چه اصطلاحی باید به کار برم، توی بدترین حالت ممکنش بود. و چطور تو فکر میکنی من الان میتونم این روزها رو فراموش کنم و این تراماها رو پشت سر بذارم؟ میگه این که دارم به بقیه بازمانده های هیومن ترافیکینگ و سکس ترافیکینگ کمک میکنم، یه خوبی داره یه بدی داره. خوبیش اینه که خب حالم رو خیلی بهتر میکنه. احساس میکنم تنها چیزی که توی دنیا میتونه به من انگیزه بده برای زنده موندن اینه که نذارم بقیه توی این چرخه قرار بگیرن یا به افرادی که توی این چرخه گیر کردن کمک کنم. بعدیش اینه که یه سره تروماهای خودم واسم زنده میشه. یه سره این میاد تو ذهنم که ای منم این چیزا رو تجربه کردم و تا میاد اینا درمانشه باز دوباره میدونید یک ریمایندی میشه بهم. میگه که وقتی اسمم توی تگزاس معروف شد به عنوان مثلا یک زنی که داره توی این زمینه کار میکنه، همچین آسیب هایی دیده و الان داره به بقیه بازمانده ها کمک میکنه، به پلیس های سری آموزش ها دادم و اینا، روز و شبی بود که بازمانده های این قاچاقچی ها با من تماس میگرفتن، تجربیات مشترکشون رو من میگفتن. خیلی جاها اونها هم بچه هایی داشتن که واقعا مشکلاتی که من هم پشت سر گذاشتم. خیلی جاها به کمک نیاز داشتن، حتی خیلی وقتا کمک ها مالی بود و من بارها و بارها از جیب خودم بهشون کمک مالی کردم. همسرم مخالفه، اطرافیانم مخالفن، اما من چطور میتونم این کار رو نکنم؟ من اون لحظه ها رو ثانیه به ثانیه زندگی کردم. میدونم که حتی یک $10 $20 پول برای این آدم ها حکم $2000 و $3000 رو داره، اینقدر ارزش داره و میتونه واقعا زندگیشون رو یه مقدار بهتر کنه، یک کمکی باشه بهشون. چطور من میتونم این کمک رو نکنم؟ در انتها هم میگه چیزی که الان دارم روش کار میکنم اینه که مرزها رو باید توی زندگی و کارم رعایت کنم برای اینکه منتال هلت هم به مشکل نخوره. و این بود پرونده امروز، پرونده کارلا. خیلی برای من دردناک بود، مقداری متفاوت بود از پرونده هایی که معمولا توی این چنل با هم بررسی میکنیم. خب اکثر پرونده های ما درگیر یک یا چند قتل هست، اما این پرونده متفاوت بود. به چند دلیل انتخابش کردم. اولیش این که خب خیلی ازتون روی تک و توک من پرونده هایی رو براتون کاور کردم که بازمانده داره و قتلی توش اتفاق نیفتاده، اما خب خیلی دارکه، واقعا خیلی آدم مو به تنش نمیمونه وقتی میشنوه. و خیلی استقبال کردین، مثلا برام نوشتین که ای چقدر خوب، حداقل ما پرونده گوش دادیم کسی توش نمرد. استقبالتون خوب بوده و وقتی که من داشتم با شخصیت کارلا آشنا شدم، هی رفتم بیشتر راجبش تحقیق کردم، چند تا ویدیو ازش دیدم، توی وبسایتش گشتم، یه سری چیزها رو خوندم و اینا، اینجوری بودم که خب من فکر می‌کنم این پرونده هم خوشتون بیاد، لذت ببرید. میتونید به هر حال حس خوبیه که ما ببینیم آدم‌هایی هم تو این دنیا هستن که زندگی خیلی افتضاحی داشتن، تا پای حتی مرگ چندین و چند بار پیش رفتن. خاطرتون هست یه بار با اون قاتله کارلا داشت میرفت به یک ساحلی، پلیس جلوشون رو گرفت. چندین و چند بار کارلا مرگ رو جلوی چشماش دید و خب خوشبختانه از دنیا نرفت، زنده موند. وقتی آدم اینا رو گوش میکنه یه حس خوبی بهش دست میده دیگه، میدونید، یعنی همش هی قتل و اینا نباشه. دلیل دومی که پرونده رو انتخاب کردم چون خیلی داستانش برای من عجیب بود. خیلی بابا زن اصلا تونست نفس بکشی تو زندگیت. واقعا خیلی برای من ناراحت کننده بود. از دوران کودکی یک لحظه هم این زن رنگ آسایش و آرامش رو ندید
و به نظرم یه وقتها نیاز ما راجع به این چیزا صحبت کنیم. میدونید من خودم الان توی یک پوینتی هستم تو زندگیم که انقدر سختی کار و زندگی شخصیم زیاده که نمیدونم باید کدوم مشکلم رو هندل کنم و خیلی وقتا اینجوری هم که یعنی واقعا کسی هست تو دنیا انزه من مشکلات داشته باشه. حالا خودم میدونم بله خیلی ها هستن مشکلاتشون از تو خیلی بیشتره، خیلی هم هستن مشکلاتشون از تو خیلی کمتره و این واقعیت دنیاست. ولی وقتی داشتم پرونده کارلا رو بررسی میکردم به این رسیدم که اوکی، واقعا بعضیا هستن که لحظه ای آرامش رو تو زندگیشون ندیدن و احساس کردم این پرونده‌ای که باید ما به زبان فارسی داشته باشیمش و من براتون تعریف کنم. یه نکته ای رو بگم، در طی پرونده بعضی از اسامی رو ما نداشتیم. مثلا اون خانومه نمیدونم حتی فت رو ما نمیدونیم که اسمش واقعا فت بود یا اسم مستعارش بود. حتی من بجز شخصیت خود حالا کارلا و خانواده‌اش و اینا عکس های زیادی نداشتم از بقیه شخصیت ها که براتون بذارم. یه دلیل بزرگ داره، اونم این که خود کارلا توی اماکن نه توی چی میگن وبسایت های عمومی توی جاهای مختلف اسامی رو ذکر نکرده. اوکی، و وقتی خودش هنوز زنده است، وقتی خودش اسامی رو ذکر نکرده، این چیز لیگالی نیست که من بیام و اسامی رو در بیارم و بهتون بگم، چون خودش به عنوان یک بازمانده، به عنوان یک گوینده اگر علاقه داشت اسامی همه رو میگفت. وقتی نگفته یعنی دوست داشته حریم شخصیش حفظ شه و من هم به عنوان راوی باید به این موضوع احترام بذارم. خب اصلا کار حرفه‌ای نیست، برای همین من هم تحقیق بیشتری نکردم که خب حالا اسم شوهرش چی بود، اسم بچه‌ش چی بود، نمیدونم اسم اون مردش چی بود، اسم اون زنش چی بود. شاید دلایل شخصی خودش رو داره که نخواسته این اسم‌ها رو توی پرونده بگه و خب کمترین کاری که ما میتونیم بکنیم اینه که احترام بذاریم و من بیشتر از این شخم نزدم مثل اسما رو براتون در بیارم. و اینم از پرونده کارلا. خیلی دردناک بود، اما خیلی دوست دارم کامنتاتون رو راجع به این پرونده بخونم، برام خیلی جالبه و احساس کردم که خیلی مهمه ما راجع به قاچاق سکس صحبت کنیم. میدونید برخلاف تصوری که هست، قاچاق مثلا سکس حالا حتما اونجوری نیست که این نفر رو بگیرن دست و پاشو ببندن یه جایی صبح تا شب بهش تجاوز کنن. نه، اتفاقا اکثر مواقع قاچاق رابطه جنسی همین جوری اتفاق میافته. طرف فکر میکنه که داره با میل خودش انجام میده در صورتی که اصلا انتخاب خودش نبوده و خیلی مهمه ما اطلاعاتمون راجع به اینجور موارد ببریم بالا، به خاطر خودمون، به خاطر عزیزانمون، به خاطر اطرافیانمون. اگر فرزندی دارید به خاطر فرزندتون. خلاصه که حتما یادتون باشه برای من کامنت بنویسید. من همه کامنت ها رو میخونم، حتی اگر که وقت نکنم دونه دونه برای همشون ریپلای بذارم، ولی هر موقع که جایی بیکارم مثلا میبینم کاری مثلا انجام دادن ندارم و یک ویدیوی جدید آپلود شده و کامنت ازش هست، میام کامنت ها رو شروع میکنم خوندن. برام حتما بنویسید. اگر که بار اول بود چهره من رو دیدید، داستانهای جنایی رو دوست دارید و چنل من رو هنوز سابسکرایب نکردید، سابسکرایب کردن شما خیلی من رو خوشحال میکنه. اگر که دوستانی دارید توی اطرافیانتون که مثلا میدونید مثل خودتون کانال های جنایی رو دوست دارن، خیلی خوشحال میشم این چنل رو بهشون معرفی کنید، چون که فقط و فقط تنها چیزی که واقعا خستگی منو توی این چنل از بین میبره حمایت های شماست، کامنت های شماست، عشق هایی که من میدید. میدونید خودتون محتوای جنایی واقعا کار کردن داخلش سخت، سنگینه، مخصوصا این که من به صورت فشرده دارم برای شما محتوا آماده میکنم و خب طبیعتا فشار هم رو بیشتره. واقعا چیزی که خیلی خستگی منو در میبره حمایت های شما هاست. حالا به هر طریقی، مثلا بعضی از دوستان یه مبلغی رو به عنوان مثلا تانکس میفرستن، بعضی از دوستان کامنت میذارن، بعضی از دوستان اصلا لایک میکنن، بعضی از دوستان میبینم بعضی وقتا توی استوریشون چنل رو معرفی میکنن و هر کدوم از اینها من رو یک دنیا خوشحال میکنه. اینجوری میشم که اوکی، ببین ارزش داره من دارم اینقدر وقت میذارم واسه این چنل. مرسی تا اینجا همراه من بودید. میدونید به زودی زود با پرونده دیگه میام سراغتون. مراقب خودتون باشید، چون دوست دارم آن تایم و صحیح و سالم تو پرونده بعدی بیایید و ببینمتون.